خب بیننده عزیز و گرامی، برای اینکه مشکل ایجاد نشود صدا و صورت رو ببینید. بعد در وقتی برنامه وقتی که شروع کردیم تو اینکه صدا به شکلی که تا 30-40 دقیقه خوب می رود و بعد از اون یعنی که یا که به خوب نیست، بعد از اون صدا رو میفهمند با یعنی که درستش میکنن و اون خاطر نویسید فعلا که صدا به کدام شکل است تا اینکه بتونیم مشکل از آغاز انشاءالله که رفع کنیم. و اون خاطر خواهش میکنیم دقت دید صدای من به کدام شکل است تا در رفت برنامه با مشکل انشاءالله که مواجه نگردیم. خب فعلا در یوتیوب رفت، در فیسبوک هم رفت. خب کسی که امکانی تماشا کردن در یوتیوب ندارد میتوند که در فیسبوک، حتی در تیک تاک هم بچه ها امروز انشاءالله که میگذارنش تا اینکه پخش مستقیم در تیک تاک هم برود. مهم دقت دید، خاصتا مدیراتوران دقت جدی بتید تا اینکه مشکل ایجاد نشود در رفت برنامه. بله، در گذاشتن لایک ها و در چنم دارد اپروسی که گذاشتگیم در اپروس هم آواز دید، نظر خودتان گوید. اپروس خیلی تأثیری مهم دارد. بعضی شما نمیفهمی یک صدا است، یک کلیک است میجیقش، ولی اون اپروس یا که نظرسنجی خیلی تأثیری بزرگ دارد. به همون خاطر دقت بتید در اپروس، در گذاشتن لایک ها، در پادپیساتسیا با شبکه اصلاح میدیا و اصلاح لایف که فعلا در دو برنامه یوتیوبی در دو شبکه یعنی که چیزی ما نشر شده ایستاده است. به همون خاطر دقت بتید تا مشکل ایجاد شده باشد اگر در منطقه هستید انشاءالله که این مشکل رفع گردد. تنها و تنها دقت شما در یعنی که شبکه ها بله برادر احمد، صدا که خوب باشد خیلی خوب. مهم هم خیلی نویسید از هر کشوری که هستید صدا خوب است یا صدا خوب نیست تا اینکه ما متوجه شویم بعد از آغاز میکروفون علش کنیم یا اینکه شکل دیگری کاری که میتواند باشد به اون شکل انجام شود. به همون خاطر حتما دقت جدی در یعنی که صدا و صورت به کدام شکل است حتما دقتیه. بار دیگر میگم چون که همزمان در یوتیوب برنامه رفته ایستاده است، در فیسبوک هم هست، در تیک تاک هم برنامه ما پخش مستقیم یعنی که نشر شده ایستاده است. و همون خاطر همه آن چیزی که امکان داریم به خاطر نشر برنامه ها الحمدلله که بخش تکنیکی ما کارشان انجام داده ایستند. خوب، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، الله را شکر و سپاس میگویم که امروز هم در خدمت شما و در مقابل یک رژیم واقعا هم دیکتاتوری و ظالم و تاجیککش که ملت را به ورطه‌های هلاکت، به مهاجرت، به قشاقی، به بدبختی، به گرانی، به بی‌برقی و غیر شفافیت قانون و تطبیق قانون تنها بالای مردم و ملت مستضعف، ولی هر کاری که خودشان میخواهند انجام میدهند آنها در نزد قانون جوابگو نیستند. این است که ما و شما و افرادی که آزاد و آزاده هستند در مقابل این رژیم قرار دارند و الحمدلله ما نیز یکی از آن افراد در مقابل این رژیم خانمانسوز و این رژیمی که ملت را با بدترین وضعیت و حالت آورده رسانده است قرار داریم. بیننده عزیز و گرامی، امروز برنامه‌ای که می‌خواهیم تقدیم شما عزیزان نماییم، این برنامه عنوانش گذاشتیم منتظر قهرمان معروف نباش، خودت قهرمان شو، یا اینکه خودت میتوانی قهرمان باشی. یعنی این
ماهیت و موضوع برنامه امروز ما را بسیاری از حالت‌هایی که ملت و مردم زنگ میزنند و صحبت‌ها با ما میگذرانند و واقعا هم انتظار کار و انتظار چیزی از ما هستند که ما را وادار کرد که این برنامه را تقدیم شما کنیم، منظور با همین نام، تا اینکه چشم و گوش و هوش و عقل ملت تاجیک و آنانی که خاصتا میخواهند برای ملت و مردم کار کنند، بچه‌های از وحدت هستند، الله برکتشون بوده، زنگ میزنند، در روسیه هستند، در تاجیکستان هستند، در دیگر منطقه هستند، برادران دیگر مناطق کشور زنگ میزنند، اظهار یعنی ناراضگی از این وضعیت و حالتی که در کشور است میکنند. واقعا یعنی که میتونیم بگیم که یعنی اینا جوانانی هستند که دلشون برای ملت میسوزه، زندگیشون تنج است، هم خوب هستند، ولی بازم فکر دارند که چرا ملت و مردم من به این شکل و به این وضعیت قرار دارد. یعنی کار باید برای ملت انجام باید بتیم و اون خاطر همیشه تماس میگیرند و ما واقعا هم شاباش و احسن میگویم به این برادرانی که در این وضعیت ها و در این حالت ها چنین یعنی که با ما میخوان صحبت کنند تا اینکه وضعیت و حالت به شکل اونها را یعنی به یک حالت غیر خوب آورده رسانده است. خب واقعا بیننده عزیز گرامی، موضوعی که امروز میخواهیم تقدیم شما کنیم یک سوال بسیار ساده، ولی واقعا هم میتوانیم این سوال یک سوال سرنوشت ساز، نه به مانند آن چیزی که رحمانوف واقعا هم روزی به قدرت رسیش سرنوشت ساز میداند، در حالی که ما سرنوشت سوزش میدونیم. ولی ما امروز واقعا یک موضوع و یک سوالی که برای هر یک شهروند میتواند یک سوال ساده باشد، یک سوال عادی باشد، ولی یک سوال است که سرنوشت ما و شما را میتواند تغییر بتید. بله، قهرمان ملت، شخصی که یعنی برای ملت و مردمش کار انجام داده بتواند، فکر میکنند ملت که حتما باید شخصی معروف باشد. یعنی همین سوالی که یعنی که یعنی سرنوشت ساز میتونیم عنوانش کنیم همین است که قهرمان ملت حتما باید یک شخصی باشه که او یعنی معروف باشد. آیا حتما باید همون قهرمان ملت یک سیاستمدار مشهور ورزیده باشد؟ آیا حتما باید همون قهرمانی که باید شما میشناسیش حتما باید یک رهبر حزب حرکت باشد؟ شما یعنی که همون نفری که باید قهرمان باشد حتما باید یک ژورنالیست، یک روزنامه‌نگار، یک شخصیتی شناخته باشد، یک گنرال باشد، یک ملا یا روحانی، یک ایشان باشد، یا یک پولدار، یک ثروتمند باشد؟ نه بیننده عزیز گرامی، هرگز و هرگز چنین نیست و این یک فکر و یک چیزی هست که انسان فکر میکند که انا همون سیاستمدار معروف، انا همون روزنامه‌نگار معروف، انا همون رهبر حزب، انا همون روحانی معروف، انا همون گنرال تنها میتواند که قهرمان باشد و دیگر افراد عادی امکان ندارد که اونها قهرمانان ملت باشند، در حالی که هرگز چنین نیست و این یک فکری غلط است. تاریخ ملت ها برای ما و شما چیزهای دیگر را میگن، چیزهایی را میگن که باید ما و شما روی اون بیشتر تمرکز کنیم و بیشتر روی اونها ایستادگری کنیم تا اینکه چیزهای را از آموزه های خوب را از تاریخ گذشته ملت ها و مردم بگیریم. بعضا شخصی که صبح ایخونه میبراید، یا آدم ایخونش بیرون میبراید و کسی او را نمیشناسه، یا آدم عادی همسایه‌اش زن فرزندش بشناسه نشناسنش، همونا میشناسنش، یا دهقانه، یا کارگر عادی است، یا دانشجو است، یک آموزگار، یا طبیب، یک فروشنده بازار یا در کاروان کار میکنه، در سخاوت کار میکنه، یا اینکه در مهرگان کار میکنه، یا در یک جا کار میکنه، یک فروشنده عادی است. اما خوب دقت کنید بیننده گرامی، ساعت میرسه که انا همون آدمی که یک شخصیت عادی بود در جای درست در لحظه معین و در برابر یک بی‌عدالتی قرار میگیرد. یک آموزگار، یک فروشنده، یک دهقان، یک یعنی که استودنت، یک نفر عادی میرود که در یک حالت قرار میگیرد، یعنی که حالت غیر عادی و ناعادلانه که در تاجیکستان ما هر روز این کارها میشود و همه در مقابل همه قرار میگیرد، اما همه خپند،
در حالتی که در ساعت معین قرار داره، در حالتی که یعنی که در لحظه معینی که باید همون کار انجام بده قرار داره، در برابر بی‌عدالتی قرار دارد ولی کار انجام نمیتید. انا این است یعنی که بی‌زیبی. چرا؟ چون فکر میکنه که من یک دهقانم، من یک آموزگارم، من یک طبیبم، من یک شخصی که از دست من با من با یک گل بهار نمیشوه، من نمیتونم یکون کار کردم. و اگر در حالتی که همون آدم در همون موقع قرار گرفت و در یک جای ظلم کرده شد، با او تحقیر کرده شد، باید بدونه که تصمیمی انا همون آدم در همون حالت یعنی که میتواند که سرنوشت ملت تغییر بده. 100% به این یعنی که باور جدی داشته باشه. پس باید تصمیمی انا همون آدم یعنی قاطع باشه در مقابل ظلم و باید بگه همون آدمی که در مقابل ظلم به عدالتی قرار گرفته است تو تنها نیستی، تو تنها نیستی و ملت با تو است. انا همینجا قهرمان تولد می شود. انا همینجا قهرمان یعنی که بداند باید که قهرمان واقعی زاده شد، پیدا شد، پدیدار شد و نمودار شد. قهرمان تلویزیون نمی سازد، قهرمان منصب نمی سازد، قهرمان میلیون پیرو و پدپیسچی که صدها هزار میلیون ها و 500 میلیون یعنی که پدپیسچی قهرمان نمی سازد. قهرمان شبکه های اجتماعی و فیسبوک و تیک توک و اینستاگرام و یوتیوب نمی سازد. اینا هیچ وقت فراموش نکنید. شما فکر نکنید که اون پدپیسچی که زیاد دارد قهرمان است، یا اون که اون میلیون دارد اون یعنی که قهرمان است، یا اینکه در تلویزیون فقط نشون دادن و قهرمان است. قهرمان عمل می سازد، کار می سازد، قهرمان عمل کرد می سازد. ما البته همه شما در قضیه هایی که در دنیا میگذرد اکثرتون آگاهی دارید، ولی ممکن است که یعنی انسان همیشه فراموش خاطر است و بسیاری از حالت ها را فراموش میکند. ما میتونیم قضیه تونس که یعنی که فعلا یکی از کشورهای خوب افریقایی است ولی یک کشور عربی و واقعا هم سرنوشتش به مانند سرنوشت ما است. از کشورهای عربی دو کشور است و ما سرنوشتشون خیلی یعنی گره میخورد، یکی تونس و دیگری الجزایر. هرچند کشورهای افریقایی هستند ولی یعنی که مغرب عربی در مغرب عربی قرار دارند. یعنی این مسئله قضیه است که باید هر یک نفر خوب بداند. چون الجزایر هم وطن میلیون شهید و تونس هم یعنی که تا جای مثلا از نگاه انتخابات ها، از نگاه فریب خوردن، از نگاه داشتن نهضت اسلامی در یعنی که تونس، از نگاه خوب غنوشی و خوب بسیاری از چیزایی که تونس هم بسیار با ما همخوانی دارد و اهالیش هم 5-6 میلیون و قدر اهالی زیاد ندارد، تقریبا همانند تاجیکستان. خوب اگر دقت داده باشید در انا همین یعنی که دولتی مثلا تونس، محمد بوعزیزی فروشنده کوچه که نام او جهانی شده، همه مردم یعنی که شناختنش. 17 دکبر سال 2010 در شهر سیدی یعنی که بوزیدی تونسی یک جوان فروشنده کوچگی بود، یک خضار یعنی که همون کبوتی میفروخت، گشنیچ، پیاز، کرم و همه چیزا را میفروخت به نام محمد بوعزیزی. بعد از مصادره مالهاش و برخورد تحقیرآمیزی که مقامات همون ملیسه و مقامات همونجا باراش انجام دادن، خچه آتش زد. تمام. یعنی آتش زدن خودش سبب چی شد؟ سبب آتش زدن محمد بوعزیزی سبب گشت که یعنی حلنگه را به بار آورد. وقتی که همه مال پولشا گرفتن، در حالتی که هر روز میکارن در تاجیکستان ملیسای تاجیکستان میکنن، یعنی که وقتی که خچه آتش زد تا همون روز او یعنی که پرزیدنت نبود، رئیس حزب نبود، یعنی که یگان نفر معروف نبود، وزیر نبود، گنرال نبود، یگان ژورنالیست روزنامه‌نگار معروف نبود، یک جوان عادی بود که برای روزی خانواده‌اش در کوچه برآمده مال میفروخت و کبوتی میفروخت تا اینکه یعنی که زندگیش پیش برد. ولی عمل فاجعه‌ای که انجام داد او خشم یعنی که جامعه همون تونس برانگیخت، اعتراض‌ها گسترش یافتند و 14 ینوار سال 2011 زین العابدین بن علی که 23 سال حکومت کرده بود از قدرت رفت. این حرکت بعداً به موج
یعنی که ربیع عربی یا اینکه بهار عربی یعنی معروف گشت و تأثیر خاص خودش این عمل کرد گذاشت. ما عمل خودسوزی را تبلیغ نکرده ایستیم. خودکشی در اسلام حرام و هیچ مسلمان نباید که خودکشی انجام بکند و این مسئله را تبلیغ کنیم. چرا؟ چون شخصی که خودکشی میکند در روز قیامت با همون حالتی که بودگی یعنی که با همون قتل خودش کشتن میگیرد. چقدر که آتش زد اون خودش انجام به همون شکل، ولی ناعدالتیه که بالای اون صورت گرفت دیگه اون انسان خودش دیگر راه مردم به میتینگ دعوت نکرد، برای که همون گشنیشا و پیازاش گرفتن، همون چیزاش گرفتن، اما عرباش خودسوزی کرد، خودش کشت. یعنی این مسئله را باید همه بدونه که زندگی انسان ارزشمنده، ولی وقتی که جان به حلقوم رسید، ولی وقتی که ملیسای رحمانوف هر روز از این بزرگای مهرگان و از این بزرگای دوشنبه برای من می‌نویسن که جان مون فلانی اوچاسکوی در جان در نوک بنی من رسونده است، هر روز پول میاد میگیره، هر روز میاد چیز میگیره، میاد یعنی که همینطوری کارا هستن که میکنن. ولی خوب من که همون بوعزیزی را برای شما مثال آورده هستم که مثلا محمد بوعزیزی یعنی که بر سبب همین کارش کو کرد یعنی که معروف گشته و سبب از بین رفتن نظامی بن علی زین العابدین بن علی تونس که 20 چند سال 28 سال بود والله علم یا 21 سال بود پرزیدنت تونس بود و از قدرت دورش کرده. بالاخره خوب دیگر دولت به دستی با یک کلی حیوان دیگه زده است. خوب دیگه مهم کار همین که انقلاب جای خودش است، بود دزدیده شدن انقلاب هم چیز دیگر است. مثلا مردم مصر هم همین کار انجام دادن ولی انقلابشون دزدیده شد. خدا کند که انقلابی ملت و مردم دزدیده نشود. پس فهمیدیم که یک فروشنده ناشناس میتواند به آینه ملت تبدیل شود که میلیون ها نفر در همون رنج خودش میتونه دیده. یعنی مردم میتونن رنجشون ببینن که همین کاری که همین با جوان کرد، یعنی منم در همین حالت هستم. بیم مسئله خوب میتونیم که مصر را بگیریم. یک جوان کشته شده و یک کارمند عادی یعنی که اینترنت در مصر به نام خالد سعید بود. یعنی یک نفر با نام همین خالد سعید، جوانی که از اسکندریه مصر، شنونه که میگن الکساندریه یا اینکه همون اسکندریه، بعد از بازداشت پلیس در سال 2010 کشته شد. مرگی یعنی که خالد سعید یکی از رمزهای ناراضگی از مناسبت مقامات امنیتی مصر گردیده بود. بعدتر وائل غنیم که همون وقت کارمند گوگل بود، صفحه فیسبوک ما همه خالد سعید هستیم را تشکیل کرد. نگاه کنید یک نفر دیگر یعنی که در همون وقتش با نام وائل غنیم چیکار کرد؟ ما همه خالد سعید هستیم تشکیل کرد که انا همین صحیفه با یکی از وسیله های مهمی تشکیل اعتراض های سال 2011 تبدیل یافته. غنیم برای 25 ژانویه مردم به تظاهرات دعوت کرد و خود او نیز بازداشت شد و 12 روز در بازداشت قرار داشت. وائل غنیم انا همون روز پرزیدنت نبود که مردم دعوت کرد با دعوت سراسری، ولی او پرزیدنت نبود، یگان نفر معروف نبود، یگان آدمی نبود که زیاد مردم بشناسنش، رهبر حزب نبود، فرمانده ارتش جنرال نبود، یک جوان کارشناسی تکنولوژی بود که هر روز بچهای ما یعنی که ای وائل غنیم 10,000 بار اینترنت، اینستاگرام و تیک توک تمامی یعنی برنامه را از او بهتر و خوبتر میتونن فهمیدن. ولی او چیکار کرد؟ یک کار کرد، با آدمو امکانیت داد که بفهمند که تنها نیستن. انا می امکانیت هر کسی میتونه فراهم آورده، انا همو قهرمان ملته. حتی خود همو بعدتر تاکید میکنه که این حرکت قهرمانی یگانه نداشت و خودش قهرمان هم نمیدانسته و مردم کوچه قهرمانی واقعی بودند گفت، حالی که تحریک کننده همونها وائل غنیم بود که اینا باید همه ملت و مردم بداند. خوب دیگر چه حادثه ها شد در یعنی که مصر و چگونه در رابعه ادویه یعنی که منظور در یعنی که مصر قبل از اون معین نکن که مردم جمع شدن حسنی مبارک استعفا داد رفت و بعد از اون انتخابات پرزیدنتی شد و مرسی انتخاب گشت، اولین غیر نظامی در یعنی که سالهای آخر به قدرت رسید و دیدیم که بالاخره باز هم یعنی کشورهای منطقه با دادن بیش از 19 میلیارد دلار توانستن که مردم با کوچه ها خزاندند و دوباره این یعنی که
خب دیگر یک فرعون دیگر جوشه گرفت. خب این قضیه را باید هم ما بفهمید که سبب هایی که مردم عادی این کار کردن، رئیس حزب، گنرالانه، آدمای عادی کوچک تونستن که قهرمان ملت هاشو باشن. در مسئله روزا پارکس، یک زنی که در یک اتوبوس، اگر در تاریخ دقت داده باشیم، در سال 1955 در امریکا یک زنی سیاه‌پوست به نام روزا پارکس، یعنی که این زن یک زنی سیاه‌پوست بود به نام روزا پارکس یا روزا پارکس یا روزا پارکس، یعنی یک زنی سیاه‌پوستی بود که از دادن جای خودش، یعنی که در اتوبوس و مسافر سفیدپوست سرپیچی کرد و گفت که من سیام باشم نمیتونم جا بشینم، منم انسانم گفته، یعنی که نه دادش جا برای کی، برای یک سفیدپوستی دیگر که انا همه حرکت خرد یک زنی سیاه پوست، یعنی که برای یک کرسی در یک اتوبوس و یک زن، یک کرسی، یک اتوبوس و یک زن و یک سیاه پوست، سبب وقت شد همین بازداشتی همون سببی مستقیم آغاز بایکوت اتوبوس های یعنی منتگومری گردید که سببی خیزش های مردمی شد و بایکوت 13 ماه دوام کرد و به یکی از مرحله های کلیدی مبارزه برای حقوق شهروند در امریکا تبدیل یافت. یک کار سبب گشت که 13 ماه همین بایکوت ادامه پیدا کرد که بایکوت سراسری. البته روزا پارکس پیش از آن هم فعال حقوق شهروندی بود، یعنی او تنها زنی هست که تصادفاً یعنی که شیشتگی نبود، اما در همون لحظه او پرزیدنت، سناتور یا اینکه شخص دارای قدرت دولتی نبود، یک شهروند عادی بود. گفت که نه و انا همون نه گفتگی همون در تاریخ باقی ماند که سببی یعنی حقوق های سیاه‌پوستا دیده شدن تبدیل یافت. خوب دقت کنید که چگونه افراد میتونن کارهای انجام بدن، یعنی یک افراد عادی که میتونن تاریخ ملت هاشون عوض بدن، نه سمالیات، نه هواپیما، نه درون، نه میلیاردها، نه شکم دم حسن، نه کلای غوثی امام رحمان و نه گردن بلانگزی، نه پلای عزیزمو، نه یگان چیز دیگه فایده نمیکنه در مقابل مردم، یگان چیز دیگه فایده نمیکنه وقتی که ملت کار یک نفر واقعی این ملت جان فداش کار برای ملتش بخواهد که انجام بده. ما در مسئله کالدت کالوین، یک دختر 15 ساله که حتی مدت دراز فراموش شد 9 ماه پیش از همون روزا پارکس در امریکا، یعنی کالدت کالوین دختر همگی 15 ساله که در منتگومر از دادن کرسی خود به مسافر سفیدپوست دست کشیده بود و بازداشت شده بود. خوب دقت تو اینکه قضیه یعنی که اون زنه با این خوب دقت فهمه و مدت طولانی مثل روزا پارکس مشهور نبود، اما بعدتر یکی از دعواگران پرونده مهمی حقوقی گشت که جداسازی نژادی را در اتوبوس‌های شهری از بین برد. سیاه‌پوستا قدر نداشتن دیگر، بعد از اعتراض همینها یعنی که قدر پیدا کردن. یک مثال مخصوص با موضوع امروزه ما موافقه که قهرمان میتواند کسی باشه که حتی در زمان خودش مردم نام او را نمیدانند. در درون شما چی در آسیا، چی در شنبه، چی در یگان کوچه های تاجیکستان یک قهرمان قدم زده است که حالا با نام محمد اقبال دلا میکشویند، مردم از زندان میکنن، تهدید میکنن، تلفن میبرن میگن گوش نکنی، در مسجدها اگر اگان گپ شوه خائن ملت گفتن نامون میبرن ها میشناسن مردم، حتی یعنی که بسیار کار خوب دیگر لیاز زیاد گپ نمیزنیم بشناسن. ولی حالا در تاجیکستان فعلا قهرمانای قدم زده هستن، شیرای نره هستن که یگان کس نمیشناسه شو، هم پدر مادرش بشورن و رفیقاش بازور میشناسنش. بله همین خیلی قهرمانا ما داریم، یا ممکن است او قهرمان فعلا در آسیا است، یا ممکن است او قهرمان فعلا در زندان است، یا ممکن است او قهرمان فعلا در اروپا نیست که او قهرمان کنه، که ممکن در یگان کشورهای دیگر وجود دارد که برای که قهرمان تاجیک اروپا نمیآید. اروپا که اومدی اول قهرمانی اول می چی داری یعنی فکر، ولی وقتی اروپا اومدی چه خیلی یعنی خاصیت داره که دیگه تماما فقط یعنی که حب دنیا و کراهیت موت، فقط دنیا گفته گشتن میگیره، تو ملای تو اولیای تو، یعنی هر کسی که باشه همین که اومدی رسیدی تمام همه موضوع میخونم در مسجد کنه تمام دیگه فکر میکنه که مبارزه و یعنی که کاری انجام دادگی فقط هم عبادتی که او را هم مردم در تاجیکستان هم خونده هستند.
حتی بعضش در اروپا هم اومده، یعنی که به حالتی که همون هجرتی که انجام دادگی بودن همون رو هم زیر سوال قرار دادگی، همون هجرتی که در همون هجرت براشون اجر است، همون هجرت هم زیر سوال قرار دادگی که خدا میدونه که از اون هجرت اجر برن یا نبرن. بیننده عزیز گرامی باید بدونی که تاریخ بعضا بعدتر حق او را یعنی که میشناسه و بهاش میتیه و یعنی که انگیزه های با وجود آمده را برای مردم بیشتر میتونه معرفیش کنه، چون در منطقه که همون نفر قهرمان قرار دارد میتوند کاری کند که همون مردمی همون منطقه و همون وضعیت بفهمنش، دیگه همه نفهمنش، ولی حتما نام او قهرمانه. چخیلی که قهرمان تونیس گفتیم، چخیلی قهرمان مصر گفتیم، چخیلی قهرمان سیاپوستی امریکایی را گفتیم، انا همین قهرمان ممکن است در همون روز، در همون دو سه روز هیچ کس نفهمش، همون مردمی همون منطقه آگاه شوند، ولی حتما بعد 3 4 5 روز معروفی عالم میگردد که هیچ نفر از ژورنالیستان معروف، از بلاگران معروف، از گنرال، از افراد معروف و مانند او دیگر محبوبیت میان مردم نمیتونند داشته باشند. چرا؟ چون که اون شخصی است که در جای معین، در حالت معین کار انجام داد که اون تاریخ ملت و مردم و دولتش تغییر داد. انا این است مهم. قهرمان فقط شخصی معروف فکر نکنه که باید شخصی معروف باشه. ما در این قضیه باز میتونیم لخ والنسا، یعنی الکتریکی کارخانه که در پولشا، همین لهستانی که ما میدونیم، لخ والنسا از خانواده سیاسی آمده بود. او الکتریک یک کارخانه کشتی سازی در منطقه گدانسکی فرانسه، در منطقه گدانسک لهستان یعنی که زندگی میکرد، داره فعالیت اتفاق کسبه همین پرافسایوز از کارش پیش کرده شد. بعدتر در کورپاراتوی های سال 1980 به یکی از رهبرانی یعنی که همون کارگرا تبدیل یافته بود. جنبش سالیدارنست به یک حرکت عظیمی یعنی که جمعیتی تبدیل شده. نوبل قید میکند که والنسا الکتریک کارخانه کشتی سازی بود و برای طلب کردن اتفاق مستقل از کار رانده شده بود. انا همون الکتریکی دیروز بعدتر پرزیدنتی لهستان شد. بله، فهمیده بیننده گرامی؟ دقت بیننده گرامی که اول پرزیدنت نشده بعد مبارزه کرده پرزیدنت شود، یا اینکه بعد اعتراض کرده بعد، یعنی اول پرزیدنت نشده بعد مبارزه بره، اول کارش انجام داد بعد یعنی که مردم شناختنش پرزیدنت شد. اول کارگر بود، اول طلب داشت، اول یعنی که ترس پذیرفت، خوف پذیرفت، بعد مردم او را شناختند. این مثال عادی هستن که میتوند کارهای انجام بدهد. مگن داره یعنی که هینده بگیره که همتون از قضیه و واقعیت و کارنمایی هایی که انجام داد یعنی که میتونید. یا نیلسن ماندلا را بگیرید در افریقا، کی بود، چند سال زندان شش، چگونه برمد. پرزیدنت کنونی چین بگیره که چقدر سراسرش داخته بودن، چگونه زندان شد و پس از زندان شدنش چگونه بعد پرزیدنت شد. اینا را یک بار دقت بدید. رومینیا را میگیریم، یک روحانی محلی هم ملا اعتراضی بود که یعنی که منتشر کرده پنج شد. در ماه دکبر سال 1989 مقامات رومینیا میخواستند که روحانی هم ملای محلی را یعنی که به نام لاسا تیوکاش و در منزل مقامش یعنی که خارجش کنند برآوردنش. با مردم در همون منطقه تیماشوره که میگفتند برای حمایه همون یعنی که لیسو تیوکاش جمع شدن. اعتراض اول یک اعتراض محلی عادی بود، اما کوشش سرکوب کردن ناراضی‌های زیادی را یعنی که به وجود آورد که تیموشی را به شهرهای دیگر همون کاری که بود یعنی که نشر شد و مردم دیگر فهمیدند که چی حادثه و چی واقعیت است. همین روند در نهایت به سقوط حکومت نیکولای چواشوسکی که پروندنش اگر دیات تو باشه، همه وقت میگم رحمانوف حالتش با مانند نیکولای چواشوسکی میشود، یعنی که سبب پرونده شدن نیکولای چواشوسکی و همسرش کرده. یعنی این مسئله عادی نیست بیننده گرامی. شما خوب دقت دید که من چی گفته ایستم. یعنی بعضا تاریخ از قصر پرزیدنت آغاز نمیشود بیننده گرامی، از نزد خانه یک روحانی محلی آغاز می شود که با کشته شدن پرزیدنت یعنی که رومینیا سبب شده. چیکار کرد؟ یعنی که پرزیدنت یعنی که چواشوسکی چیکار کرد؟ یعنی کشته شد، یعنی که پروندنش.
پس بدونید که یعنی ما مثالای براتون آورده هستیم تو براتون قضیه یعنی که روشن‌تر شود. مثلا سودان هم میتونیم بگیریم. علا صلاح دانشجوی 22 ساله در اعتراضی یعنی که سودان در سال 2019 یک دانشجوی 22 ساله بود که مهندس یا اینکه انجینر معماری بود به نام علا صلاح بالای ماشین ایستاده با مردم شعار میداد و میگفت عکس او در جهان منتشر شد و پخش شد و او به یکی از رمزهای حرکت اعتراض سودان تبدیل یافت که رویترز او را دانشجوی 22 ساله معرفی کرده بود که میخواست با مردم سخن بگه. او بعداً به یکی از شهرهای رمزی اشتراک زنان در آن همین حرکت تبدیل یافت. پرزیدنت نبود، رهبر حزب نبود، رهبر حرکت نبود، یک دانشجو، یک استودنت بود، اما همون لحظه او را انتخاب کرد و او از آن لحظه چیکار کرد؟ نگریخت. در اون جایی که لازم بود، در هم موقعی که بود، در هم موقعش ایستاد، از همون جاش فرار نکرد. یعنی این چیزا را دقت بدید. یا مثلا اوکراین نمیتونیم یک نوشته چی بود فیسبوکی و میدان پر از ازدحام مردم تبدیل یافت. 21 نوامبر سال 2013 یک روزنامه‌نگار مصطفی نعیم در فیسبوک مردم به میدان استقلال کیف دعوت کرد که بعد از آن حکومت اوکراین از حرکت به سوی سازشنامه نزدیک شوی اتحاد اروپا عقب نشینی کرد. طبق معلومات اینستیتوت رایترز در دانشگاه اکسفورد آن همون شب تقریبا 1500 نفر با میدان آمدند و حرکت بعداً خیلی بزرگتر کلانتر شد. من نمیگم که یک پیام فیسبوک تنها اوکراین سال 2013 14 را تغییر داد. سبب‌های سیاسی و اجتماعی عمیق‌تر هم وجود داشتند، اما یک انسان در لحظه معین در ساعت معین تونست کار را انجام بدهد که رئیس حزب، گنرال، پولدار، میلیاردر، میلیونر، فوتبال بازی معروف، یک روزنامه‌نگار اونم نتونستن کار آدم عادی را انجام بدهند. و همون خاطر هیچ وقت خود کم ندان و هیچ وقت فکر نکن که تو نمیتونی رنگ فلانی سیاستمدار باشه، رنگ فلانی میلیونر باشه، رنگ فلانی آدم روزنامه‌نگار باشه، رنگ فلانی یا آدم معروفی تو باید میتونی کار کردن. نه، هیچ وقت این خیلی نیست و تو باید در لحظه معین در جای معین قدم تفهمیده گذاشته ماندن در کار تا اینکه تو بتونی سرنوشت ملت و مردم تا تغییر بدی. تو کار تبا که الله سبحانه و تعالی مدبر است. تو صادق به کاری که میخوای انجام بدی صادق باش و الله تو را کمکت میکنه. پس باید بگیم که در این قضیه انسان جای معین لحظه معین خیلی یعنی که نرمتیو مهم بازی میکند که میتوند کار را انجام بدهد. فقط در فیسبوک برآمد نوشتی کی میتونه بیاید، دیگران جواب دادن که ما میتونیم با میدان ببریم. تمام دیگه اون خیلی گپ خبر وجود ندارد. در سربیا خب میدونه که دولت یوگسلاویا چگونه بوده، چگونه کارها و جنگی یعنی که یکی از دولت‌های خب خیلی قتل عام دقیقاً همون سالایی که در تاجیکستان جنگ بود در یعنی که همون جنگ به همین شکل ها بود، یعنی که مسلمان کشی و مردم بوسنی را سرباش خیل کشتن. همه قضیه را خوب آگاهند و خوب از این آگاهی دارند. سال 1900 یعنی که 1988 بود، 1998 در همین سرایوو میبینیم که دانشجو بازید میلاشویچ یعنی که خسته بودن. در سال 1998 یک گروه دانشجوی سرب حرکت آتپور یعنی که آتپور که میگیم ما یا که مقاومت یا اینکه همین ایستادگری را تاسیس دادن. یک حرکت آتپور یعنی که مقاومت دانشجو ترتیب دادن تشکیل دادن که دانشجو گنرال نبودن، صاحبای تلویزیون نبودن، کانالای یعنی که 2 میلیون و 3 میلیون تدبیسیکدار نبودن، اکثرش جوانان دانشجو بودن. طبق مرکز بین المللی نزاعهای یعنی غیر زورآورانه اتپار در موبیلیزاسیون مقاومت شهروندی بر ضد حکومت سلوبادان میلیشویچ نقش مهم بازی کرد و 2 سال بعد حرکت عمومی با پایان حکومت یعنی که سلوبادان میلیشویچ مساعدت کرده او از قدرت رفت که این یک درس عادی است برای ما که بتونیم از اون پیام بگیریم. قهرمانی حتما یک شخص نیست، بعضا قهرمان یک گروه جوانانی ناشناس میتوانند
قهرمانان ملت و مردم باشند. انهم فتیتون آمنوا بربهم و زدناهم هدی. این در حال مسلمان هاست، ولی در حالت افراد آزادیخواه میتوانند هر نفری که اونها گروهی آزاد اندیشی که در مقابل هر ظلم و ستم میتوانند ایستادگی کنند. کره جنوبی دانشجوها در حرکت دموکراتی سال 1987 در کره جنوبی سال 1987 در صف پیشی طلب یعنی که آزادی و دموکراسی قرار داشتند که دانشجو لیهانیال یکی از دانشجوها هنگام تظاهرات از ضربه گرانات گاز اشکاور سخت زخمی شده بوده. بعدتر از این حالت از عالم درگذشت. کتابخانه کنگره امریکا نیز واقعه یعنی که 9 ایونی سال 1987 و زخمی شدن او را یعنی که دقیقاً ثبت کردگی است. اعتراض ها ماه ایون به حرکت سراسری آزادی و دموکراسی تبدیل یافتند و حکومت در نهایت به انتخابات مستقیم پرزیدنتی و اصلاحات سیاسی راضی شد. سبب مرگ یک دانشجو که باز یک دانشجو، نه پرزیدنت، نه گنرال، نه میلیونر، یعنی حادثه که همتون میتونید که بدونید داخل شد، یعنی که بپرسید تاریخ نگاه کنید، حتما این حادثه ها را پیدا خواهید کرد. بگذاریم به حادثه همین چند ماهی پیش بود بنگلادش که همتون شاهد بودید که چی حادثه داشت. دانشجویان حکومت را به عقب نشینی بردن. یکی از مثالای تازه ترین بنگلادش در سال 2024 اعتراضات از جانب دانشجویان علیه یعنی که نظام و کوتا ها برای جایهای کاری دولتی آغاز شده بود. همتون شاهدید که بعدی یعنی که زدن قمع محو کردن یعنی سرکوبی سخت کردن همین یعنی که مردم و کشته شدن اعتراضگران یعنی که از زیاد شدن ناراضگی طلبات یعنی که سبب گشت که کوتا دیگه تمام، دیگه اینا مردم یعنی که فقط شیخ حسینه سروزیر بنگلادش بعضی از حالتهای انجام میداد گویا که فقط همون انقلابگرایی که پدرش رو میاره به خطرات رسوندگی بودن برای همونو گویا که جو میداد. مردم گفتن ما دیگه زندگی داریم، فقط با بیسیم که یا مردم کدوم سال یعنی که چیکار کردن پدرت را به خطرات رسوندن یعنی که ترا به خطرات رسوندن، دیگه ما باید تو مردان منجدت کنیم که همون رو دیگه یعنی که حکومت کوتا بتیاو چکنه. نه، مردم اعتراض کردند. حرکت به طلب استعفای سروزیر شیخ حسینه گذشته. 5 آگوست سال 2024 یعنی که حسینه استعفا داد و کشور را ترک کرد. بعدا تشکیل حکومت یعنی که حکومت موقتی اعلان شد که انا همینجا نقطه مهم همیه بیننده گرامی که حرکت در آغاز سیاستمداران کلان تشکیل نکردند بلکه دانشجویان عادی یعنی که پیش بردند در این حرکت سهمی اساسی داشتند. اونها چند هفته پیش برای جهان چهره های مشهور نبودند که یک دانشجوی بنگلادشی پرزیدنت سروزیر بنگلادش معروف نیست اکل بو بشورو کجا براسه مردم عادیش فکر کنه که یا مردم عادی یعنی که چگونه کارها انجام دادن. اما یک مسئله مشخص همین است که عدالت و یعنی که حقوق انسان رعایت شدن در نظام کار همونها را به حرکت سراسری و قیام ملی و مردمی تبدیل داد. ما باور کنید بیننده گرامی در مسئله شیخ حسینه یک گنرال معروف از قدرت یعنی که شیخ حسینه بنگلادش یگان گنرال معروف و یگان آدمی با قوت قدرت نبردش. حرکت دانشجویان آغاز شد و جوانها اول یعنی که نام نداشتند، طلب داشتند، بعد طلبشون ملت به حرکت آورد. همتون شاهده. قضیه سال یعنی که هندوستان هم میتونیم بگیریم که دهقانان هندوستان از سال 2020 ده ها هزار دهقان علیه 3 قانون نوی کشاورزی ماها به شورای اعترافی یعنی که اعتراض کردند تا اینکه همین قانونش از بین بدارد. آنها ایده ها اومدن، دهقانان یعنی راننده های تراکتور، صاحبای زمین خرد، کارگران خواجگی اومدن جمع شدن. در اول حکومت نریندرا مودی قانونها را بازپس گرفتن نمیخواست، اما بعد تقریبا 1 سال اعتراض 19 نوامبر سال 2021 خود مودی اعلان کرد که هر 3 قانون یعنی که بازپس گرفته شد و پارلمان بعداً قانون بیکارکنی همه را قبول کرد. 1 دکمبر سال 2021 یعنی که بیکارکنی رسمی قانون تشکیل شده یعنی که قانون منحل اعلان کردن.
باور کنید فراموش نکنید که انا همین مادی را مجبور کردند که کی مجبورش کرد؟ همین سروازی را کی مجبور کرد که سی قانون را بکار کند؟ یگان سیاستمدار بزرگ، یگان یعنی گنرال ها، یگان کس نه، دهقانا مجبورش کردند. مردمانی که با تراکتور ایدیه ها اومدگی بدن، گفتن که قانون با زندگی ما ضرر داره، این قانون تا برداره. ما همینجا باید ملت و مردم بفهمه که حرکت کاملا ملت و مردم در جاهای مناسب و حالتهای معین، یعنی که کارهای میتواند کند که تغییر کاملی دولت و به منفعت ملت بیشتر میتواند خدمت کند. که این حادثه یعنی که یک حادثه خشونتی نبود، آرامانه، یعنی با طلبات خوب انجام دادن کارشون. بخصوص 26 ینور سال 2021 در دهلی درگیری رخ داد، اما در مجموع فشار طولانی جمعیتی که انجام شد، یعنی که قانون منحل اعلان گشت. خب ما در قضیه یعنی که هندوستان حتی همین در چند روزی قبل هم اگر اهمیت داده باشد، یعنی که یک قیام مردمی صورت گرفت که در قضیه اول وزیر ملیسا بخشش نپرسید، بعد از اون کار کردن که وزیر برآمد بخشش پرسید و تندرستی را از کار یعنی که رفت. و کاری که مردم وقتی که میخیزن طلب میکنن امکان ندارد که یعنی که حکومت چیکار کنه، بگه که نه من یعنی که کار یگون خیلی گپ نمیشه. بعد مسئله همین هندوستان میتونیم بگیم که ان هزار یکی یعنی که از یک دهه که تو یعنی مسئله ملی برپا شده، یعنی معروفیت حاصل کرد. یکی از نمونه های همین ان هزاره که نه سروزیر بود، نه رهبر حزب سیاسی بود، نه یگون آدم معروف بود. پیش از معروف شدنش سابق سرباز و یک فعالیت دهه بود، یعنی که یگون کسی دیگه نبود. در سال 2011 گریسنشینی کرد که علیه فساد کروپسیا و موج دستگیری سراسری را برانگیخته. حکومت مجبور شد به تأسیس کمیته مشترک برای تهیه قانون ضد کروپسیا و ضد فساد، یعنی که حکومت راضی شد. یعنی بعضا یک نفر با یک طلب روشن میتواند موضوعی را که میلیون ها نفر در دل دارند و مسئله ملی تبدیل بتید. اخیر خیلی گپا را برای کشورهای دیگه گفتیم، یعنی تاجیکستان خود ما یگون مثال میتونیم بگیم یا نه، فقط دیگه در همه دنیای متمدن و در دنیای دیگه، در هندوستان و بنگلادش نمیدونم تمام کشورها یک گپ میشه و غیر تاجیکستان ما، قرغیز هم میکنه، ازبک هم میکنه، قراقلپاق هم میکنه، ولی تاجیک فقط تلخ کفه. اینه باشه تاجیک تقریبا تلخ کفه نگو، تاجیک هم کار زیاد کاگیه. خیلی کچکور کاگی نیستی، 35 سال حاضی غلامه. بله حاضی غلامه، حاضی غلام یک آینه. درست. در تاجیکستان یعنی که فضای اعتراض جمعیتی واقعا هم ملت و مردم میدونند که خیلی محدودتره، مشکل است کار انجام دادن در مقابل این رژیمی که خب دیگه مردم آزاد نیستن. برای همین ما در این قضیه یعنی که با استاپ کردن میتونیم که صحبت کنیم. چرا؟ چون وضعیت ملت واقعا هم وزمینه. یعنی من هم میتونم بگم که در تاجیکستان یک آدم عادی حکومت سرنگون کرده است، بلکه یعنی که یک مثال سنجیده شده وجود ندارد. اما حالتهای هستند که شهروندان عادی تونستند مسئله را به سطح ملی یا به مذاکره برآوردند. مثلا سال 2003 ساکنان عادی مسئله مرز یعنی مجبور کردند که در وارخ بررسی شود. خوب دقت کنید، ساکنان عادی در سال 2003 مسئله وارخ تونستند که مسئله یعنی که مرز بررسی کنند. اما ینور سال 2003 در منطقه وارخ پس از پیدا شدن پاسهای بحث برانگیز مرزی، ساکنان عادی تاجیک و قرغیز به مقاومت برآمدند. پس از زنوزنی و کشمکش‌های مقامات دو کشور و مذاکره کردند و پاسهای بحث برانگیزشون برداشتند. انا همینجا ویران کردن همین پاس‌ها را همچون اصولی درست تبلیغ نمیکنم، اما نقطه تاریخی همین است که مسئله که ساکنای محلی وارخ برداشتن، مقامات دو دولت مجبور کرد که مذاکره کنند. هدف ما یکون جنگ دوختن نیست، ولی همون هدف خیستن همون سببی یعنی که دخالت دو دولت در قضیه شد. یعنی پس این مسئله عادی نیست، مردم خودش باید عادی حساب نکنه، یعنی میتوند کاری انجام دهد. مسئله خورخ سال 2012
مردم میدان را ترک نکردند. خوب دقت کنید، این مسئله عادی نیستند که ما گپ میزنیم با فیلم تا گوش میکنه، ای گوش میداره ای گوش میبره میروه. بعد عملیات نظامی ماه ایول سال 2012 در خورخ هزاران ساکنی که یعنی که بعدا در میدان ها جمع آمدگی بودند از ادامه حضور نیروهای الوگی و رعایت آتش بس و تغییر بعضی از مسئولان محلی طلب کردند که حکومت در جریان همین مشکلات و بحرانی که با وجود آمدگی آتش بس و به گروهی که سلاح را میسپارند عفو اعلان کنند که مردم مجبور کردن و حکومت هم همون عفو اعلان کرد. خوب دقت کنید که از سال 2012 حکومت عفو کرد ولی اخیر اومد با خوب دیگه اوش برای همت معلومه. یک مثال مهمه که در یک کشور خیلی متمرکز که مردم عادی یک شهر تونستن حکومت رحمانوف هم مجبور کردن و همون ها سر مذاکره و آتش بس بشینه، این مسئله عادی نیست. درسته بعد رحمانوف خیانت کرد، بعد کشت، بعد زندانی کرد، ایش هم میدونم، ولی مهم که تونستن مردمی یعنی که خارق و بدخشان همین کار را انجام دادن. این کار عادی نیست. خوب دقت کنید. بازم نوامبر سال 2021 خارق، بازم خارق که یک کشتار تا اعتراضی چند هزار نفری بلند شد که بعد کشته شدن گلبدین زیابکوف در ماه نوامبر سال 2021 اعتراض ها و خیزش های مردمی در خارق آغاز شد. سازمان ملل متحد ثبت کرد که اعتراضگران یعنی تحقیق مرگ همین گلبدین زیابکوف طلب کردند که در روزهای بعدی چند هزار نفر برای طلب خونبهای گلبدین زیابکوف جمع شدند که متاسفانه این روند بهتر و سرکوب شدن شدید حادثه های خونین سال 2022 رسید که از همین خاطر اون همچون پیروزی معرفی کردن البته درست نیست، اما تجمع و خیستن مردم دقت بتید که کاری که ملت میتواند اگر یک جای بخیزد کار انجام بتید. اما برای یعنی که موضوع برنامه‌ای که ما امروز می‌خوایم تقدیم کنیم، یک قتل سبب اعتراض و خیزش‌های مردمی شدن که میتواند که قهرمان‌های را داشته باشد، برای همین این مسئله را ذکر کردیم که گلبدین زیابکوف یک شخصی سطحی ملی سیاست نبود، یکون شاعر نبود، نویسنده نبود، گنرال نبود، یکون بیزنسمن نبود، یا آدم عادی بود. سرنوشت یک ساکن محلی یعنی که عادی بدخشان یا خارق تونست که هزاران نفر با میدان بیاره. یعنی مسئله عادی حسابش میکنم، من عادی حسابش نمیکنم، یعنی تونست که مسئله مردم را جمع کنه تا اینکه با میدان بخیزاند. مسئله زنهای دوشنبه که حمایه خانه های خودشون کردگی بودند، یادتون باشه اگر سال 2008 و 2011 گروه ای زنان اویدی یعنی که زنکای دوشنبه، زنکای عادی، زنهای تاجیک و ناحیه رودکی هم در دوشنبه و هم در رودکی برای پیشگیری از خراب کردن خانه هاشون نزد مقامات دولتی اعتراض کرده بودند که همونها یعنی که سیاستمدار نبودن، اما زنکای در مخزیه که یا خونشین بودن، یعنی مادرای عادی و یک بعضش خوب صاحب کار بودن تری، ولی یعنی که ترینه که منظور یکون زنهای معروف باشن، نه یکون زنهای دانشگاهی و معروفی تا زنکای خونشین یا زنکای یعنی که بیچاره همی زنی تاجیک بود. در سال 2008 تقریبا 40 نفر جمع شدن و تقریبا 20 نفرشون بازداشت گشتن همی زنکا بود. در سال 2011 تقریبا 30 زنک نزد قصر امامعلی رحمانوف آمدگی‌اند. این حرکات شاید رژیم تغییر ندادن، یعنی که در مسئله تر نیست که این کار اونها رژیم تغییر داد که گفته است، نه، گپ درباره جمع شدن و خیستن آمدن و جان به حلقم رسیدن رفته است که مادرای ما و شما همین کارا تونسته بودن انجام بدن. اما یک چیز نشون می‌دهد که آدمی عادی هم میتواند کارهای را انجام بدهد که افرادی یعنی که گنرال بازومند پلدار حتی نمیتونن انجام بدهد. ولی ترسیدن و خاموش ایستادن یعنی که میدونید که یک چیزی یعنی بد و یک پدیده خیلی بد است که انسان به غلامی و انسان به یک حالتی بد میرسد. چون که من انسانم، شهروند کامل حقوقم و حق دارم و حق خودم طلب میکنم. در مسئله شهروندان یا ساکنای همین ختلان یعنی بعد 3 سال که راه بستند تا صداشون شنیده شود. ماهی می بود، ماهی ایونی سال 2020 بود. ماهی می سال 2020 ده ها ساکنای سیلزده یعنی که ختلان راه بختر دوشنبه را بسته بودند. خوب دقت کنید، دهاتون میزند.
آنها از نبودن کمک کافی حکومت ناراضی بودند. رادیو آزادی این یکی از حالتهای نادر اعتراض آشکار در تاجیکستان نماییده بود. همین آدمان که جمع شدگی بودند، یادتون باشن راه بختر حاجی ملک هم رهاده، یعنی که مردم خسته بودند، اعتراض کرده بودند. یعنی که این آدما رهبرای حزب نبودند، خانواده های سیل زده بودند، آدمای بیخونه بودند. وقتی دیدن که کسی مشکلاتشون گوش نمیکند، خودشون مسئلهش به سطح ملی برآوردند، تجمع کردن، راه بستند تا اینکه حکومت گوش کنه. انا واقعا هم این قضیه را باید خوب دقت کنید. بیننده عزیز گرامی، ما در قضیه بنگلادش بود که یادتون باشد گفتیم رژیم یعنی که محسن شیخ را از بین بردن. یعنی که دانشجو چیکار کرد؟ میتواند که آغاز حرکت ملی باشد. دیدید که در بنگلادش چی گپ شد. هندوستان دهقان تونست که حکومت را مجبور کند که قانون را بیکار کند. امریکا یک زنی اتوبوس نشین، یک زنی که در اتوبوس شتگی سیاه بود، تونست که حرکت حقوقی را تغییر بتید، کاری انجام بتید. در پولشا دیدید که یک الکتریک یعنی که اعتراض کرد از کار پیشش کردن و تونست که رئیس دولت پرزیدنت شود. تونست سرنوشت یک فروشنده کوچه تونست که رنج یک ملت آشکار کرده با سقوط نظامی چی یعنی که بن علی یعنی تبدیل یافت. ساکنای وروخ دیدیم که خستن سال 2003 و مسئله را مسئله دولتی کردن. مردم خروخ تونستن که حکومت چیکار کردن درباره یعنی که آتش بس جنگ نکردن در خروخ، یعنی که وادار کردند و مجبور کردند. یک مادر عادی میتواند که نزد قصر پرزیدنت بیاید. خیلی زنها در دوشنبه انجام دادند و اگرچه با بازداشت 20 نفرش انجام شد و سرشان دادند، ولی مهم هدفشون چی بود؟ همین بود که پیش قصر پرزیدنت آمدن از رحمانوف طلب کردند که خانه من نگیر. انا این از اعتراض. دهقان یا ساکن سیل زده میتواند راهش بگیرد در مسئله همون یا اون راهی که میگذره سینی قرآن تپا میره، یعنی از حکومت جواب طلب کرد تا اینکه حکومت قضیه شو ببیند، تا اینکه حکومت خانه‌های سیل زده شون از سر راست کند. پس فهمیدیم که یعنی تنها یک سیاستمدار نه، تنها رئیس یک حزب گنرال بودن قهرمان نیست. قهرمان میتونه تو باشی، قهرمان میتونه هر یک نفر عادی باشد که تغییر این دولت ملت و کارهای در وقت مناسب در جای مناسب طلب مناسب میتواند که انجام باشد. پس کی اول آغاز میکند؟ همه انتظار شخصی دیگر است. ما انتظارم که یک از دیگر کنه و انتظار یک از دیگر کنه. همین یعنی که همیتا باید باشیم، یا که انتظار سیاستمداریم یا انتظار روزنامه‌نگاریم یا انتظار یگان گنرالیم، یگان گنرال ناشناس البته با همه گنرال تلقب نشوند که رحمان گنرال را با که شما چیکار کردن، انتظار یگان قهرمانی یگان افیسر یگان سربازیم یا اینکه چی؟ یک بار خودتون فکر کنید. اما بیننده عزیز گرامی، تاریخ میگه که قهرمان بعضا تا لحظه عمل حتی خودش نمیدونه که قهرمان میشود. قهرمان همون آدمی که آینده قهرمان میشود تا وقتی که همون یعنی که کار انجام میشود یعنی نمیدونه که قهرمان میشود. خودت او تنها در لحظه یعنی که لازم کار درست فقط انجام دادن، انا همین خودش او را سبب قهرمان شدن میگرداند. ولی مردم بعد از انجام دادن کار او کارش ملت و مردم حتما میبینند. این آدم هم مثل من بدوخی همتا میگم بعدم یک گوشت دو گوشت داشت دشم داشت شکم داشت هیچی نبودوخی یگون خیلی کار زیاد نکرده است. اگر او توانست پس من هم میتونم یعنی که حق خودش برای آسایشته طلب کنم. اگر که این آدم عادی تونست پس منم میتونم کرده. این از قدرت یک فرد عادی که یعنی که اون میتوند کار را انجام بتید. پس قهرمان کی میتوند باشه؟ قهرمان میتوند شخصی باشد که یعنی که اون واقعا هم متانت و مردانگی و استواری را در خودش اولا داشته باشد و خودگذر باشد. یعنی و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه، یعنی یک انسان باشد که از خودگذر باشد. شخصی که از خودگذری در اون وجود دارد، خداوند برای او عمری با برکت را عنایت میکند. این یعنی که از حکمت های بلیغه الله سبحانه و تعالی است.
ما از این مسئله ها نمیخوایم بگیم که هر کس فردا با کوچه ببره و کسی که میتونه با کوچه ببره انقلاب کنه. نه، یعنی که باور کنید بیننده عزیز گرامی، تاریخی خیلی عادی و ساده نیست که شما فکر دارم یک از بیرون برما در انقلاب کنید. طریق گپ نیست. اما مخصوصا دعوت به خشونت و به یگون جنگ جنجال نکرده سیم. خشونت میتواند کشور را خراب کند و نتیجه حرکت مردم به سمت تماما دیگر بعد برد. ما یک فکری دیگری داریم که منتظر نباشد که حتما شخصی مشهور پیدا شود که تا کار درستی را آغاز کند. منتظر و انتظار هیچ کس نباید باشی. شاید معلمی باشد که در لحظه مناسب میگوید من دروغ نمیگویم دیگر. معلم برای طلبه‌اش میگه من دیگه نمیخواهم دروغ بگم. شاید طبیب باشد که بگم من حقیقت درباره وضع بیمارستانم آشکارا میگم. شاید یک دهقان باشد که بگه این زمین و آب حق مردم است. مرمری و اوستا گروپ یعنی که شرکت رستم این زاپاویدنیکوی روزکردگی فلانی حق ندارن که بیان اشتباه مردم ها بگیرن شخصی کنن. شاید یگان سربازه باشد که شرف یعنی که قانون از فرمان غیر قانونی جنرال ها و یعنی که کماندیراش بالا بدونن. شاید یک دانشجو یک استودنت باشد که سوال درست میتید. شاید یک مادر باشد، شاید یک یعنی که مادر تاجیک باشد که دیگر از حق فرزندش خاموش یعنی که نمیماند، حق فرزندش طلب میکند. شاید کارمند عادی باشد که سند فساد را آشکار میکند و میگد که نمی خیل کروپسیا صورت گرفته است. شاید یک شهروند باشد که میگه من دیگر در دروغ شریک نمیشم. مردم اول عمل میبینند بعد از پشت انسان میروند. تا اینکه انسان عمل نکنه مردم با گپ قطعی یعنی که کار نمیکنند. مردم عمل میبینند دستیه بعد از اون یعنی که با همون عمل کرد عمل میکند. یعنی این از نقطه اساسی برنامه ما که آدم‌ها تنها از پشت نام نمیروند. فراموش نکنید از پشت عمل میروند. در لحظه های تاریخی از پشت اعتماد و از پشت عمل کرد و از پشت چی؟ از پشت واقعیت هایی که با چشم سر میبینند میروند. از پشت کسی میروند که اول خودش عمل میکند. قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. عمل کنید تا اینکه الله مؤمنان یعنی که عمل های شما را ببینند. یعنی که الله میبیند، مؤمنان عمل هامون میبینند. خب پیغمبر نبینه ولی الله و مؤمنان میبینن عمل کردهای ما را. پس این همه کارها علت و سببش چی است؟ تنها صداقت و تنها واقعا بدنی یعنی که همون انسان است. اگر بگه که یعنی که راست بگو ولی خودش دروغ بگه، کسی باور نمیکنه. من شما را بگم راست بگه ولی من خودم دروغ بگم، وقتی که قرفت همین سخن من دیگه در تأثیر در شما ندارد. چرا؟ چون سخن وقتی که از دهن انسان میبراید، وقتی که اون اگر صادق باشد و از قلب انسان ببراید، در قلب انسان تأثیر دارد. ولی وقتی که سخن از زبان ببراید و از قلب نبراید، او سخن تأثیر نمیتواند برای شخص شنونده را بکنه. این مسئله را خوب دقت کنید. اگر بگه که برای ملت فداکار باشه ولی خودش تنها منفعت خودش طلب کنه، که او قهرمان نیست، او یک آدمی احمق است. قهرمان انمون آدمی که اول خودش سر میکنه. قهرمان هیچ وقت یگان کسی دیگه سر نمیکنه. بزرگترین یعنی که خطای مردم ما بیننده عزیز گرامی میدونید ما همیشه با دیگران نگاه میکنیم که فلانی چیکار میکنه، رهبر فلان حرکت چی میگه، فلان شخصی مشهور کی مردم دعوت میکند و یگان کاری انجام میتید، کی میآید ما را نجات میتید، ملائکه آسمان میفروید، بچه‌های اروپا میآیند، طلبه افغانستان میآیند، انصارالله افغانستان میآید، ایکای یگان کس میفروید. منتظر کی باید باشیم ما؟ اما بیننده عزیز گرامی هیچ وقت نباید فراموش کنید که شاید ممکن است انا همون کسی که شما انتظارش هستید هیچ وقت نیاید. نه طالب بیاید، نه انصارالله بیاید، نه محمد اقبال بیاید، نه یگان ملائکه عثمان نازل شود. هیچ کس یگان کس نیاید، یگان کار نکنه. پس تو باید فکر کنی که هر چقدر انتظار کشیدنی تو وقت خودت ضایع دادن، حیات خودت برباد دادن است. فهمیدی مقصد چی است؟ شاید شخصی که باید کاری تاریخی انجام بدهد حالا در یک از دههای تاجیکستان زندگی کرده است، شرنر دتک یعنی که سرش یا سنگ موندگیش داد داره که چیکاری انجام بدهد. شما این غلط نفهمی. شاید در بیمارستان یعنی که یگان دخترای یعنی چیکار کرده است، مقصد که نوبادار کار کرده است، یگان طبیب شاید در مکتب
معلم درس میته، شاید در مهاجرت فعلا حوزی یعنی که در یگون بخش ساختمانی کار کرده است انا همون، شاید یعنی که فعلا در ارتش سرباز باشه و خدمت کرده است، شاید یک استودنت های دانشجو، شاید کسی او را اصلا نمیشناسد که کی است، اما وقتی لحظه مسئولیت فرا میرسد او میتواند که یک جمله درست بگه که یک حقیقت آشکار بکنه، از یک حقوق دفاع کند یا در پهلوی یک مردمی مظلوم تاجیک خودش قرار بتیه و در عمل او میتواند که مردم او را ببینند و در عمل او قهرمان، یعنی که قهرمان این ملت میتواند که تبدیل شود. قهرمان معنای خودکشی یا یعنی که رنگ بوسعید خط علاوه زدن نیست، یعنی که یگان کاری نیست که با جانت بازی کنی، یعنی که یگان به اندیشه یگان کار کنی، نه، قهرمانی خیلی نیست. انا میرم باید هر یک نفر شهروند کشور باید بداند که قهرمانی معنای او را ندارد که انسان خودش بهوده به هلاکت بدوزه. قهرمانی میتواند راستگویی باشد، جسارت شهروندی باشد، دفاع از حقوق باشد، سرپیچی از اشتراک در کارهای ظلم و فساد که رحمان طلب میکند، کمک با مظلوم تاجیک باشد، حفظ دلیل سند از کارمندان مقامات باشد، آموزش مردم به یگان کار خوب باشد، مبارزه آسایشته برای یعنی که عملی کردن کارهای قانونی باشد. بعضا یک امضا از 100 مشت پرقوت‌تر همین را باور میکنید، بعضا یک نوار از 1000 شعار مهمتره، بعضا یک شهادت راست میتواند دیوار دروغ چندین ساله و چندین عصر یعنی که بشکنه و از بین ببره. پس امروز با مردم تاجیکستان آشکارا میگویم که منتظر قهرمانی معروف نباش، شاید قهرمان از بین خود شما بخیزد، شاید توی که تماشا کرده سای یکی قهرمانای بله ترمان گفته ایسان، تو ممکن است یکی قهرمانای مهم این ملت باشی که بتونی کاری را انجام بدی که 50 سال محمد اقبال 50 سال گروه های مخالف کاری انجام بدین با یک عمل کردی تو مانند شده نمیتوند. محمد اقبال میتونه تر احسن بگه، محمد اقبال میتونه از قفای تو برابر، رئیس های حرکت ها و احزاب میتونه از قفای تو حرکت کنه، تو میتونی ایتری باشی. فکر نکه که تو نمیتونی بوده، بله تو انمی تو دقیقا میتونی کاری را انجام بدی که نکرده بودن دیگر آدم ها و دیگر آدم ها تلاش و امکان انجام دادن کار را نداشتند. ملت عزیزم، قهرمان در مابین ما و شما است. قهرمان میتواند یکی از ما و شما باشد، اما قهرمان شدن معنای شهرت و معروف شدن نداره. معنای قهرمان شدن همین است که وقتی حقیقت به شاهد نیاز داره، یعنی که تو شاهدی همون باشی. وقتی مظلوم با پشتیبانی نیاز داره، تو پشتیبانی همون مظلوم باشی. وقتی جامعه به سخن راست نیاز دارد، تو خاموش نباشی. وقتی انتخابی بین منفعت شخصی و منفعت مردم وقتی که میرسد، وجدان تا نفروشی. خوب دقت کن، انا همین است مسئله مهم که وقت انتخابی بین منفعت شخصی و منفعت ملی و مردمی میرسه، وجدان تا نفروشی. وقتی که محمد اقبال یعنی که پریدلگت با مبسوم میشوه، منفعت شخصی که پول میفورد که زوین للناس حب و شهواتی، برای مردم یعنی که زینت داده شدگی شهوتی پول و مال، یعنی که این ولی ها میگم خیلی یا یعنی که قناطیر مقنطره من الذهب و الفضه پول میفوره. انا همیشه وجدان مفروختن ولی یعنی که برای ملت و مردم خدمت نکردن. انا همیشه باید بفهمه، هر یک نفر باید بفهمه که انتخاب بین منفعت شخصی و منفعت مردم میرسه، پس وجدان تا نفروشی باید. یعنی محمد بوعزیزی کسی را او را نمیشناختش، لخ ولنسا الکتریک بود. خوب براتون بیان کردم که یعنی الکتریکی پریزیدنت شد. کالدت کالوین دختر 15 ساله بود که از حقوق یعنی که سیاه پوستا حمایت کرد و ایره به یک معرکه بزرگ تبدیل داد. علا صلاح یک دانشجو بود، یعنی که یک همون چی میگن یک گروهی که به نام اتپا را تشکیل کردن، اتپا شکی بودن، یعنی که دانشجوها بودن. تاریخ اول از همونها شهادت نامه قهرمانی نپرسید که آیا شما قهرمانید، اونها عمل کردن، بعد تاریخ نامشون نوشت در خودش. پس سوال من برای هر یک بیننده منبر مهاجر همین است که اگر روزی که تاریخ در تو را کوفت، تو چیکار میکنی؟
سوال من به تو است، اگر روز تاریخ در تا کوفت، پس تو چیکار میکنی؟ منفعت شخصیت مهمه یا اینکه منفعت ملی و دولت؟ منتظر دیگران میشوی وقتی در تا تاریخ کوفت، یا میگویی که من هم یک فرد همین ملتم، منم یعنی که مسئولم؟ چی میگوی؟ برای اینکه ملت تنها شخصان مشهور نمیسازند. هیچ وقت فکر نکنه که ملت شخصان معروف میسازند. ملت میلیون ها انسان عادی میسازند که در لحظه ضروری کار غیر عادی میکنند. یک نکته مهم برای یعنی که شما همین است که یعنی حالتهای زیادی از تاریخ ما و شما باید ورق بزنیم و بخوانیم که کارهایی که در دنیا ملت‌ها و مردمان گوناگون انجام دادند، شراره اعتراض‌ها و اون کارهایی که از ملت پدیدار آمد، یعنی که ما میتونیم که به عمل کردمون کارهای را انجام بدیم. چنانه که بوسعید در تونس، در مصر و الغنایم در صحیفه که ما همه خالد سعید هستیم گفت یکی از عامل‌های یعنی که کارهایی که در جهان عرب انجام گرفت. و قضیه همون زنهایی که در تاجیکستان برای اینترنت انجام دادن، همون زنه که خودش مصیبت کردن ولی اینترنت تا حاضر از برکت همون خانومی که یعنی برای اعتراض بلند شدن نرخ اینترنت خست تا امروز اینترنت مردم خوب هست و کارشون انجام داده هستند. پس باید بفهمیم که یعنی که ما و تو میتونیم کارهای را انجام بدیم که یعنی تاریخ این ملتی خودمون تغییر بدیم. تنها و تنها با عمل کرد، تنها و تنها با ایستادگری، تنها و تنها با یعنی که وجودی راستینی یعنی ملی و ایمانی که در وجود هر یک آدمی ما است میتونیم کارهای را انجام بدیم که مسیر دولت و ملت مونه برای سالهای دیگری که ما و شما در این وطن عمر به سر میبریم میتوند که تغییر بده. تنها و تنها عمل کردن سببی یعنی کارهای میتواند باشد که ما و شما را در جمله افراد قرار بدهد که یعنی که هدف و کاری که برای ملتمون باید انجام بدیم تحقق پیدا میکند. خوب و من الله توفیق. ولی بیننده عزیز و گرامی، این بود آغازین برنامه امروز منبر مهاجر و خدا کند که از این برنامه که تقدیمتان نمودیم حدود یک ساعت و چند دقیقه حالتهای را از این فرا گرفته باشد که فقط تنها انتظار افراد معروف برای قهرمانی نباشد. قهرمان میتواند هر کس باشد. پس خواهش میکنیم همین برنامه که امروز گذشت با دقت اگر از نیمش در اومده باشد با دقت ببینید تا اینکه بفهمید دیگه منتظر احمد محمود و محمد اقبال و فلانی نباشید. هر یک کدومت میتونید کاری را انجام بدید که اون سرنوشت این ملت تغییر میدهد. خوب، این الحمدلله که نهایت آغازین برنامه بود و خوب بیننده عزیز گرامی، دیگر قسمت آغازین برنامه من به همین جا بود و برنامه من زیاد طولانی نمیکنیم. 2 ساعت چند دقیقه برنامه ما میتوند که ادامه پیدا کند و برادرانی که به اصلاح یعنی که سهم خودشون گذاشتن هیچ تغییراتی در وجود ندارد. همان 20 نفر 250 یورو هم 20 نفر است و همون افرادی که یعنی یعنی 500 یورو ها به همون 25 نفر 20 نفر افرادی که به یعنی که 250 و 25 نفر افرادی که به 500 یورو کمک خودشون انجام دادن. خب بیننده عزیز و گرامی، در قضیه یعنی که بچه‌هایی که در پیپال هستن الله برکت بده. بار دیگر میگم بچه‌های امریکا را که یعنی که تقریبا 10 روزه اول و آغازین یعنی که چنم داشت تا 10 آگوست بود، امروز 16 آگوست باید با تا 20 یعنی که باز یعنی که 350 400 یورو دیگه بسپریم و باز در نهایت ما هم همین خیلی بسپریم. اما خاطر خواهش میکنیم همین مسئله که تا یعنی که 20 آگوست ما باید حتما یعنی که 350 تا 400 یورو دیگه یعنی که توسط پیپال پرداخت کنیم. پس در این قضیه سهم خودتان بگذارید که اون معاش 1250
евромон танҳо 350 еврош пардохт шудааст ва боқӣ мондааст. маблағи боқӣ мондааш боқӣ мондагӣ. Пас саҳми худтонро иншоаллоҳ ки бугзоред 400-и 350-и 3 бор яъне ки пардохт мекунем ва боз ки мемонад ягон сум бо ҳамин шакл дар дафъаҳои дигар яъне ки равон кардан мегирем дар PayPal. чизе ки мо пардохт менамоем ҳамин аст ва дидед ки корҳо чӣ гуна ба шакли хуб алҳамдулиллоҳ ки рафта истодаанд. яъне аз нигоҳи корӣ тақрибан ҳар рӯз яъне ки феълан барномаҳо ҳаст то барномаи 389 яъне ки номаҳо аз ноҳияҳоро омода кардем ва феълан 387 рафта 388-89ша омода кардам. барномаи 368 нашр шуд, 369 мумкин фардо биравад, 370. яъне ки мо агар худованд насиб кунад ба ҳамин шакл кормон бирава, имкон дорем то 380 барномаро ҳамин моҳ нашр кунем агар худованд насибмон кунад боз дигар барномаҳо. вале агар охил ҳамун барномаҳоро вақти тамошо кардан лоақал ҳамун бачаҳоро қадрдонӣ кунед, ман ку мушкил надорам. медонед ки ман дар кор хаста намешавам. яъне ҳар рӯз я барномаи агар минбари муҳоҷирам шавад, рӯзаш барнома анҷом дода метавонам. алалақал ҳамун барномаҳоро дар ислоҳ медиа яъне ки обуна шавед, то ин ки бачаҳо бутонанд яъне ки ягон фикре анҷом дода, ягон кореро анҷом дода, кори бачаҳоро қадр кунед. қадр кардани кори бачаҳо, поделиться кардан, подписаться кардан, ино ҳамааш яъне ки қадри кори бачаҳо аст ки метавонед шумо коршонро қадр кунед. пас барномаи номаҳо аз ноҳияҳо яке аз барномаҳои муҳиме аст ки яъне ки алҳамдулиллоҳ ҳар рӯз нашр кардаестем. бо дар баробари номаи маро алоҳида нашр кунед ки расидем ба барномаи 63. барномаи вахш аст, барномаи 5 аст, барномаи сарбозкушӣ аст. баъд аз он хуб дигар се та ромид ки дуташ се та омода аст, вале ду барномаша тақрибан ман имшаб омода кардам. умедворем ки иншоаллоҳ ин ҳафта аксари вақт дигар ғайри барномаи номаҳо, ака ютуба намегӯм, ман сайта мегӯм, яъне барномаи ғайри номаҳо аз ноҳияҳо бештар мутолиа мекунанд бинандаи гиромӣ, чунки номаҳои гуногуни дигари мо боқӣ мондааст. чи аз сарбозкушӣ, чи аз яъне ки вахш, чи аз 5, яъне ки хуб дигар маълумотои хубу ҷолиби алҳамдулиллоҳ расидааст ки метавонед худо хоҳад дар барномаи мо аз ислоҳ яъне ки барномаҳоамонро пайгирӣ кунед, то ин ки он чизе ки имкони анҷом додани мо ҳаст иншоаллоҳ ки анҷомаш метиҳем. дастгиритона коре ки метавонед анҷом битиҳед иншоаллоҳ. мову шумо бояд барои худмон ба хотири ин ки кореро анҷом битиҳем ҳатман иншоаллоҳ ки дар амалкард кӯтоҳӣ набояд дошта бошем. хуб, бинандаи азизи гиромӣ, дигар аз ин бештар яъне вақти қимати шуморо иншоаллоҳ ки намегирем ва танҳо ҳамина мегӯем ки мову шумо бояд коре барои ин миллат анҷом битиҳем ва мунтазири касе ҳам набошем ки касе меояд барои мо коре анҷом метиҳад, дар ҳоле ки ҳеҷ кас нахоҳарад пушти ман ҷуз нохуни ангушти ман. ғайраи ангушти ман ҳеҷ кас дигар пушти маро намехӯрад. так что дар ин қазия хуб бодиққат бошед бинандаи азизу гиромӣ, то ин ки кореро ки бояд мо то анҷом битиҳем, он анҷом бояд пазирад. хуб, бинандаи азизу гиромӣ, то инҷо бале барномаи минбари муҳоҷир ба қисмати аввалаш ба поён расид ва дигар қисматҳои суҳбатҳои мардум аст ва то чанд дақиқае ки бачаҳо бихоҳанд суҳбат кардан, мо иншоаллоҳ ки дар хидмат ҳастем. умедворем ки иншоаллоҳ дар суҳбат кардан бачаҳое ки мехоҳанд суҳбат кунанд, суҳбатҳошонро анҷом битиҳанд иншоаллоҳ. хуб, чой тиктокиёй
Türkiye bakıyorum şu an hakaret kına خداوند دعا کنه. بله بله خوب واقعا هم بعضی از معلومات های جالب برای ما از دوشنبه و اطراف اون و بعضی از حالت های در منطقه 5 گذشته است، بعضی از حالت های در وحدت گذشته است، بعضی و کره در رومید گذشته است. یعنی معلومات های جالب و دقیق برای ما میرسد که خوب دیگر انشاءالله در برنامه های مشخص خودمان انشاءالله اونها را بیان می‌داریم و دیگر اگر قضیه ها و کارهای را که انشاءالله هست نویسید تا اینکه ما هم بتونیم در اون یعنی که وضعیت و حالت ها گپ و کارهای را انشاءالله که انجام بدیم. خب بهتره. خوب بچه‌هایی که خدمت های انجام میتین الله برکتتون بتید از هر منطقه هستید انشاءالله اون چیزی که انجام میتید در عمل کردهاتون خداوند که بهترین روزی های کارهایی که در زندگیتون انجام میتید الله برکتتون بتید و انشاءالله که کاری را ما انجام داده میتونیم خدا خواهد به یک این کارها ما انجام میتیم. وظیفه ما و شما همین است. پس هیچ وقت نباید قضیه هایی که ما و شما باید گپ زنیم یعنی که باید در این قضیه چیکار کنیم هیچ وقت ما خودمونه گویا اینکه نتونستیم کار کردن انشاءالله که هر چیزی که میتونیم از دستمون میاد ما انجام میتیم. هیچ وقت ما خودمونه نباید چی یک شخصی بدونیم که گویا هیچ کاری را انجام داده نتونستیم. ما کاری که انجام میتیم در اون رضایت باشد هم ما اگر از کارمون راضی باشیم و هم الله سبحانه و تعالی اگر از عمل کردیم و راضی باشد دیگر هیچ چیزی برای ما یعنی که مهم نیست. انشاءالله که خداوند موفقیت نصیب و روزی ما و شما بگرداند. الله سبحانه و تعالی عزت شرفه از ما و شما هرگز نگیرد، ما را به عزت و به شرف من نکنه، چون که مرگ بر به عزتی و به شرفی بهتر و خوبتر است از اینکه یعنی که بله. خوب میتونید که در واتساپ زنگ بزنید. واتساپ هست مرحمت یعنی که در واتساپ زنگ بزنید. اگر خب واقعا هم نامه های خیلی جالب می آید.
از برادرها و وقتی میخونیشون یعنی که خیلی عجیب است. بله، یکی از قضیه های خیلی مهمی که ما و شما باید انجام بدیم این چی است؟ این دقت دادن در عمل کردهمون. وقتی ما و شما در عمل کردهمون دقت میتیم انشاءالله کارهای خوبی را میتونیم انجام بدیم. خوب، بله مبارک. داملا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. صدا هست؟ علیکم السلام و رحمت الله. صدا بله خودش بله خیلی نیست صدا هست. دمو یا که ما مشکلی داریم. نه صدای ما بله. هست، صدای من به فیلم هست. صدا نه، صدام نسوزی. بعد نه واتساپ صدا زنگ نیست بزن خیر. خیر. داملا نمیاد صدا. با واتساپ زنگ بزن. با خب باشه واتساپ من زنگ گپ بزن. میزنم مگه صدام که بیا خیلی گپ تمام زن. باشه وقتی تمام باشه. گپ ما که نشنوی دیگه او فایده نداره. گپ ما که بشنوی خوبه آخه. با واتساپ زنگ بزن بهتره. به واتساپی خود اصلاح یعنی. بعد دیگه واتساپ زنگ نزنی. به واتساپی خود اصلاح. خب بیننده عزیز گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. انشاءالله که این خیلی مهم هست. بله سلام علیکم. الو. سلام علیکم و رحمت علیکم الله و السلام و برکاته. رحمت الله و برکاته. اولاد زدم چه که صدا نمیاد نمیدونم چه من مشکلی نمیدونم پیش با بیاد فیلم اونجا که خودت در یوتیوب تام گران میمونی، ایرم که گران میمونی برام که آواز نمیاد. تو باید یوتیوب تا بکشی یعنی که استاپش کنیم، بعد از اون با توسط ای بدروی زنگ بزنیم مقصد. مشکلی ایجایه یعنی باشد اوکی. یا ایسا یوتیوب تا بکش بعد بدرو زنگ بزن. در اصیل که بدرو همون زنگ بزن. دکلمه که دوجا بدون نه که گبزه وقتی زیاد نداریم گبزه. موضوع را داملا نگاه کردم درباره که مثلا قهرمانان را معروف نه اینجا ما معروف نداریم، ولی ملت توجیک در دوام 30 سال استقلالیت و خیلی نفر پیدا نشد که در بین ما معروف باشد. معروف کردیم که اگر همین رژیمی که دارد دوام 35 سال خون مردم هم میخوره و ظلم داره و تجاوز داره و نمیدونم قتل داره، کردیم که اگر همین را ای بین بره ما همون را میگیم قهرمان ابدالابد توجیک. میبریم از اسماعیل سامانی از همه بالا بگذاریم. برای در تاریخ یگان شاه یگان چینگیز ما را تجاوز نکرده بود. همین که حکومت رحمانوف کرده است، یگان حکومت ما را همین نکرده بود. گرچند که او کرده بود، قتل کرده بود، نمیدونم با سر با باختگینی بدن، این خیلی که ما را مهاجر در بدر کردی رژیم رحمانوف وای نمود نکرد. آمده در درون خونه کشتر رفتن، غارت کردن، ماندن و گذاشتن رفتن. این هم غارت کرد دملا، هم مهاجر کرد، هم غریب کرد، هم خاک بسر مو کرده است. ملت توجیک کرده است تروریسم اکستریمیسم، ملت توجیک کرده است نمیدونم در کدام قانون دنیا آمده است که زن 74 ساله را زیر جلای جنایی 78 ساله را زیر جلای جنایی کنی و تروریسم اکستریمیسم اعلام کنی. در یگان قانون دنیا همین وجود داره یا نه؟ یا یگان توجیک میتونه گفته که یک مادر توجیک رفت در یک صف گروه های افراطگرایی قشیده بگیم تروریست کشی شبور در یک اونجا ترکش داد؟ نه، اینا در مردین ها ما را اینا هم کار نمیکنند، ولی که زنامو رحمانوف کدوم که همین رژیم رحمانوف میخزه قربانی میشوه و همین رژیم از بین سبب میشوه قربانی شدنی همو همین رژیم از بین میره یا که شورش میبرداره. همین انسان ما میگیم شخصی قهرمان. این همین انسان قهرمان شد، برای که در اون طرف مقابل یک نفر بود که هم از دنیا خبر داشت، هم از آخرت خبر داشت، از همه چیز خبر داشت. او رحمتی را بردن گورش کردن. خود نفرای رحمانوف میخزن میگن که او خائن ملت بود. مقصد من داملا کیای شادابان شهید عبدالله نوری است. اگر عبدالله نوری داملا اگر که نمیخواست که صلح کنم، رحمانوف هیچ قبول نداشت. هیچ صلحی که استاد عبدالله نوری با همراهی ظالم کرد، فریب خورده کرد، این را گذاشت قهرمان، نام استاد کردن پاک.
حزبی که استاد از اول شروعش تا آخرش بعد از مرگ استاد کردنش حزب تروریستی. از این خیانت یک نفر که تو را اومد امروز صلح کرد، امروز دوستی کرد، مهر محبت کرد، ملت گفت من میتیاریم یک جا میکریم، این نیت داشت. نه که وقتی او دید که تو داری سری ملت تجاوز داری و بدنان خودش حمله کردی، نمیدونم زهرش دادی که کل شیمیاییش کردی که دور رحمتی استاد و همون کشتیش، او را کردی هیچی، بعد مرگش حزب شکردی تروریستی اکستریمیستی. به همین خاطر دملو امیر گفتنی هستم که هر نفری که نوابسته از دینش مسلمان است، یهود است، مسیحی است، بودایی است، زردشتی است، ضد رژیم رحمانوف میخیزه، مبارزه میبره و انقلاب میکنه، رژیم از بین میبره، ما او را میگیم که قهرمان ملت تاجیک. این گپی منه دملو. سلامت همین گفتنی در همین موضوع. سلامت باشی. سلامت باشی. آباد باشی دملو. خوب، واقعا هم ملت و مردم باید آگاه باشند و بدانند که ما هدف اساسی مردم باید آزاد شدن از دست استعمار و از دست یعنی که ظلم و ستم یک عائله هست. یگان گپی دیگر در اینجا وجود ندارد. تنها و تنها ملت و مردم میخواهند کار کنند که آزادی برای یعنی که ملت مردم بر بگرده. ما چیز دیگر جز یعنی که همین نمیخواهیم. از این بیشتر هیچ چیزی دیگر ما طلب نداریم. هدف و طلبمون تنها آزادی این ملت از چنگال یک ظالم و عائله کثیف و پلیدی رحمانوف است. دیگر چیزی جز از یعنی که ملت نخواستیم. بله 7+70. برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار بله. زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال. من آوازات نمیشنوم برادر محمد اقبال. من گپ میزنم. ای رحمان فی آقی پدر 34 سال شد تو دشمن ملتی، 34 سالگه برای کو دشمن ملتی رحمانو تو آقی پدر رحمانو. امروز برادر محمد اقبال خونه گپ زدم، گفتم تربیز خربزه میخره، میگه یک جا تربیز خریده میشوه 50 سوم 40 سوم 30 سوم. ای رحمانو آقی پدر تو غم میلاد میشدی کو یکم باید دهخانه را آزاد میکنی که دهخانه همه چیز آزاد وطن سری پری کنی. تو رحمانو یا آقی پدر تو رحمانو والله قسم مردم رحمانوف اگر حوزی مچتو را رست کیسه است، اگر انت خبرین برادر محمد اقبال پگر رستمش اجازت میبراره که در خونه تو دیگه نماز نخونه. ما خدمت شیری نر میگیریم. والله قسم نخواه یا رستم پتینکوش روستانه پوشده نتونه گلی ماشینه و گلی تاجیکستان بخرا بگرده. ما در غریبی. درست. اگر رحمانوف والله قسم در این رژیم خپم کنی 307 گپم بزنی 307 تو نخیزیم که برادر محمد اقبال این والله قسم هم تا ظلمش دوام دادن میگیره برادر محمد اقبال. بله. آقی پدر رحمانوف نخوا که یا زنک ای پلی بخلشکه یا مطرال بخره امنیت برا سیاست کنه و ای دستش بگیرم متحتکلا. ای بر پدر ترا نعلد رحمانوف درست. و ای ظلم ظالمت رحمانوف الله لعنتت کنه. والله همینجا باش. قسم همینجا باش تو فویدش رحمانوف ملت تاجیکستان ای تو بیزاران. آزی برادر محمد اقبال برای قهرمان میگوی این مردم تاجیک کو همش باید محمد اقبال میشی. امی رحمانوف والله قسم نگاه که آزی قهرمانی هم تاجیکستان همی جاروب خلای برمد یک سخن دروش گفت که من پریپوتیت کنم. اگر این مردم بخیزه کو به پریپوتیت نمیرسیدی رحمانوف
پروردگار او روزش میرسه که رحمانوفی دادرون که پیشت ایشالله رحمان و این ظلم ظالم انشاءالله. یا که پدر از در جای رستم در بانگ سپیش اگر دگاه کس میشید گل میبودی ترمش میکایی پلی مردم اکو روی رو سانتا گرفته سه نخوا که برادر محمد اقبال وقتی که ای تاجیکستان سنی راسی میوی پلی رسی را میخزورنا ای راسی میرای سنی وطن پلا میفتورونا اینا غمخوری میلاد ای رحمانوف بخدا قسم شب و روز اگر همین یوتیوب برنامه نکو بهترکو کمای والله قسم کمای این دو سربلند باشی برادر محمد اقبال. سلامت باشید. سلامت باشید برادر. خوب بله واقعا هم السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت. خوبید سلامتی خوبه؟ الحمدلله. کار بار زندگی ها الحمدلله. بابا اقبال خودت اسفندیاری مزد گرفت. اسفندیاری مرا نمیشترسن. ما مویامول یکم این مویم مویامول یکم نام لدین نام فرش ما قطعی یورا گفتی گفا. سلام علیکم مکدون سازی خوبی سلامتیات خوبه مبارکبایی خیلی کانال دا دیدم بهتره انشالله الحمدلله خوب است. Mana ozira shaklos tiga ai YouTube da ka chkhele ki ami молодежь da chida TikTok kam tara populyar ne TikTok da bisyo da mo to mehra chopiko ku tem boli вообще roz nam khali chopigoro na janami TikTok qatinami ki chekudora almat qati dalo bolo khado قطعی اوتای چاپلوسا اسفندیار اوتای چاپلوسا کوخی اسفندیار باطلو اوتای چاپلوسا شکما دیو ایرا نام شاید اگر بگوی میگه کی نه کی اتنا با کی دیگه دام حقارت نکه گوی که حقارت نکه یا تاریخ دابا حقارت نکه نه کو با کی بینو موسیقی رو برو برو اینا تاریخ نه یا برو ما یا مادر به خطای رفته دیگه مقصد اوام تو چی بود تو برای سومون امامعلی را کمتیگی شهرون او کمتی در دستش یک خدا در سر رول میبونه شرنگی برایلو که ماشین در تریا وقت سبکو بکو ترپیده ماشین هم میبوندن اون سبزی در پیش ترپیده زدگی فر میگردن انا خیلی ایشون بو اکجون در همیجون پولیس رفته امروز سلامت باشی. سلامت باشی. خیلی کلو بیرگول نکنه میبینیم انشالله سلامت باشی. یکی چوپیکو ملک نشه بدرو به دشمن خویامولی تا دوام بته به دشمن به تحقیر بله دوام بته کما امید بپرسیم امید شما را پرسیدن ای بینست روز ما سالی تولد که پرزیدنت با قدرت اومد قطعی که نتاری چیزورا کم کم ما بفهمیم میخواییم ای شما بفهمیم ما میتونیم نستو که بخیمون فهمیدگی اینستوتی منبری مهاجر ای اسلام مقصد بسیار چیزور فهمیدگیه. سلامت باشی شرنه. سلامت باشی. خوب کی بود جیگه عثمان اکبر بله. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. انشالله که خوب باشه برادر بزرگوار. سلامت باشی برادر. برنامه‌تون در مورد چی است برادر؟ در برنامه‌مون در مورد قهرمان. آیا قهرمان فقط گنرال سیاستمدار آیا یگان آدم معروف رئیس حزب یا یک آدم دهقان یا دکتر یا معلم میتوند که قهرمان ملت شود؟ نه برادر بزرگوار اصلا 35 سال میشه ما نه قهرمان داریم نه حکومت داریم. دوستی عزیز همه حرفا را جدی بگیرین. ما نیاز به یک حکومت داریم دوستای عزیز. اینه که هست این آمده این در پیش ملت معلوم است که ملت کشت آمد تا حاضر از زندان میکنه میکشه. این اصلا این حکومت نگین رئیس جمهور نگین. قهرمان واقعیت ملت است. قهرمان ملت قهرمان گفته میشه.
نه اینکه این سگای امروزه این پدر لعنتو ظلم قطعی آمدن. ای برادر عزیز اینا بیاین از بین ببریم. همین مهاجرایی که هستن برگردین بیاین این برویم یک طرف کنیم این پدر لعنتو را. اینا آدم انسان حساب نمیکنن. قانون میگن قانون چون رعایت نمیکنن حرامزاده ها. و خدا قسم بیاین یک طرف کنیم این سگا را. اینا شب و روز این همین روز بر روز زندانای نو با نو باز کردیسیان. همین طرح که الا دادن با این حیث قبیده محکمشون کردیسیان. خودتون دیده سین توکای همین مهاجرتی 1 سال است 2 سال است نمیفهمم 10 سال است نخود 35 سال شما با نام مهاجر همین خودش توجیه. درسته 100%. اوزد مرد پریدی بفرم. خوب عثمان همه وقت با پیش هستیم همینجا در گرد و گوشتون. من تمام معلومات رو از درون تاجیکستان میتیم دونه برادرو گفتیسم ویدیوتون رو اون کردیسم. حالمون از این دم بعد میشه بهتر نمیشه. حتی حکومت هیچ انتظار نباشن که اینا اصلا آدم انسان میشوند. بر پدرشون لعنت بر پدر طرفدارشون لعنت اصلا بر همه کولش نعلت. سلامت باشه برادر. تشکر زیاد برادر بالا آوردید. خیلی تشکر زیاد ممنون. سلام. اگر سوال داشته باشه برادر سوالاتونو بکنی. اگر سوال داشته باشید مرحمت. خب سیلکه تیک توک هم در یوتیوب گذاشتهش دیگه. سوال دارم برادر سوالت بتم. بله یک سوال بکن خلاص انشالله. بیا خیلی همین توقع همین ما دیگه بیایم گپ چپ کنیم از بینم 35 سال گذشت. مقصد که نمی چیکار کنیم این همین کار مانده که لپوتکا و بیل گیریم برویم دیگه هیچ علاج نیست. این طرف رحمان و فرهنگی رقص کردن این طرف ما فرهنگی گپ چپ. بس اخی ای مردم ای ملت بیدار شین اخی. درسته برادر 100%. ملت باید بیدار شود. اگر تا هر چی قدره که مهاجر شویم گریزه شویم پناهنده شویم ما همون قدر از اصلی وطن دور میشیم. ببینید دوستای عزیز نترسین بخیزین بیاین این ما خودم همین درونده هستم. خفر همین احمد 10 میلیون درون تاجیکستان بیرون میشناسم. خیزین بیاین در 2027 من نامزد کردم نیازو خفر رحمت اللهیویچ. بیاین این خودم میگیرمش بار با خدا کنین از همون اروپا دا خوبش میکنین. نترسین. بچه‌م یک حدیث یک حرامزاده تعریف دارن که چنین چه موقع خود ما کده نمیتونیم همین را ملت کده گیه. درست. هر چیزی که همین عبود میبینین از دست ملت هست از دست مهاجرو هست. سلامت باش شیرنر خلاص الله حفظت کنه برادر. بله واتساپ سلامت باشه واتساپ بفرما. محمد پرسوزی خوبی که بله بفرما. سلامتی خوب بله و کی وطن صبر که وطن صبر که. بله ادریس خودت چی میگویی؟ اگر تحقیر کردنی باشی من تحقیر قبول نمیکنم. من نه دین من الحمدلله خوبم خدا را شکر تنجیم خدا را شکر هم مسعود فویزه ما تحقیر فقط من دین ما تحقیر کنی تحقیرم میلاد ما تحقیر کنی تحقیر شده هم من هم یعنی که بله گپ زد برای بله خوبم برای مسئله یعنی که قهرمانو چی گفتنی کی میتونه قهرمان باشه مثلا بله یعنی که قهرمان مردم فقط فکر میکنن که رئیس یا حزب میتونه که مردم جمع کنه بازید رحمانو بخیزن یا اینکه یک گنرال میتونه یک کار کنه یا اینکه میتونه. ما میگیم که در برنامه هم 1 ساعت گپ زدم که میتونه یا دهقان قهرمان شوه مردم بخیزونه میتونه یا دکتر مردم از قفاش بخیزونه میتونه یا معلم بخیزونه مردم میتونه چند دانشجو بخیزن اعتراض کنن تا اینکه مردم با اونو همراه شوند قهرمان همون یعنی که وقت ساعت شوند تا اینکه ملت نجات بدهند. هدف ما همین بود.
شما اینا مثال میارم نپال. در نپال یک استودنت برومد، یکون کارگر کلون نیست، یکون میلیونر نیست، یک استودنت برومد پرابلم همین درون گپ زد. بعد همون میتینگ شد، نپال تیتوپیت کردن، چیوش گرفت رفت، همون رژیمش گرفت رفت. مقصد که همین یک بخونه یک همون بوم زمیتونه که قهرمان شه اگر در همون ملت بناموس باشه و ارپشت همون بومجا ارپشت همون استودنت رئیس کی نباشه که بخیزه در همین درسته 100%. او فرق میکنه. او وقتی که همین رحیم غرمی هم روی گپ زنه او را تروریست میبرن، گلوبویش میبرن. مثال ده همچه یک میلیونر آدمی که شناسه در درین مردم همون را کنتش میبرن. مثال عزت امون چه کارهای خوبی ها نکرد در تاجیکستان. بعد همون با 100 چند سومون دلش کردن در تاجیکستان. زیاده از 10 نفر مردم رفتن شکایت دروغ دادگی که مقصد که سون کار کنه، برای سون کار کردن عریضه دروغ دادگی که مقصد سون کار کنم، سون گیرم همون باور میکنم خیلی حالتش دیگه. بله سلامت باشی. خیلی دیگه چی سلامت باشی. تمام درسته. او سلامت. اکرم از محمد لکه اینا اکرم یک گپی دیگه اینا اوزی برو مدکم بچه نامشه چیزی گفت من میخوام پرزیدنت شم دی همه میگه که من شوندم میگه که همین 100 تا تاجیکستان موشه بس همین ما یک کس مقصد چی کنیم کلون مونیم پیش همون رویم دیگه ایمانش ما میخوام که همون پرزیدنت شوه. من یکم خیلی مخالف نیستم. ما میخوام که همین هر کسی که همین میخواه پرزیدنت شوه خدا پرزیدنتش کنه. همین ادریس و رحمان و با حکومت هیچ مشکل نداره. ویدیوش رو ببین. این لعنتی تاجیک جوگی شب و روز 24 ساعت در ملت مشکل داره. این لعنتی را هیچ بالا نیاره. خیلی از سیاسی هم نیست. خلاص بیا نه خلاص بیا بحث نکنی. خلاص بحث نکنی. من در اومدم قطعی گپ زدم که ملت دشمن نکن. حرام زاده ملت چی دشمن میکنی تو؟ حرام زاده همین چیزی من بدروبیم کنی من در ویدیو جوگی گفتم من تو صحبت کردم تو 24 ساعت اینجا همه میدونم میشناسن که تو من ترا بولو نکردم. ما هر چیزی فیسبوکی بولو نمیکنم. من ترا بولو نکردم دروغ نگو. من کسی را بولو کردم گل پویا کی حرامزاده را خلاص بس کنه بس نکنه شی تمام هر شب برو تمام. خب صحبت عادی کنه برادر گرامی ما هدفمون از صحبت کردن این است یعنی تاجیک مسلمان است درست ولی در تاجیک بدین هم هست ولی هم دینی ما را یگان تحقیر نکنه ببرویا ما بدینم بگه یگان مشکل نداره یا آدم اتئیست یا آدم همه ملت همه نمود خیلی قشر داره ما با یگان کس نه دشمنیم نه یگان پرابلم داریم با همون خاطر یعنی دیگر تحقیر نکنی تحقیر شده و باید حاضر رحمانوف تحقیر باشه. بله کی است با داخلش که الماس بله عثمان دولا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. امیدوارم که ایشالا که خوب هستی. اسدالله هم درجا و الماس هم بودشی پرزیدنت هم اشتراک داره. من یک نفر به نام نفره که با نام مصطفی فارس در اون لایف من همینا میگم که اگر در ملت تاجیک یک ازبک حرامزاده باشه همیشه یک ازبک از شهر نمای با نام منوچه میاد در لایفای تاجیکان بعد تاجیکانه صحبت میکنه چیزی که میتونه ملت تاجیک تحقیر میکنه. از اون جمله من در یک لایف با نام وهابی و وافچک غرمی و علی بدکی تحقیر کنه. همین در در بدونه که این صورت خودش نیست یک آینه ها در چشم مادگی این شخص بسلوت این شخص در چهره نور الهی ندارد در چهره شیطان میشتد. برادر عثمان خلاص ما بحثای نه ما یه دقیقه همین برنامه ما بحثای تیک توکی را در اینجا کشیده نیست. ما برای موضوع برنامه صحبت میکنیم. ما موضوعای خودی تیک توک در اینجا چی میگذرد مهم نیست. ما این موضوع برنامه بیرون نمیبریم. هر یک برنامه موضوع داره. موضوع تیک توک در اینجا نداره. موضوع شما را باید موضوع یوتیوب ما بدرو. خلاص مانش من در اینجا 1000 کس هم میبینم بعد موضوع برنامه تغییر کنیم دو بگذارم. نه سلامت باشی برادر عثمان. بله خب کیای با اسدالله چی میگوی؟ گفتی ابو گپا چی میگوی؟ میگه چی گپ
علیکم السلام. بله. قهرمان گفت استاد او قهرمان گفتیم قهرمان نمیشه. نیفته گفتا خم خطت قهرمانی که خدا خواه. تو قهرمانی آخه خودت. اما ترا میخوایم که تو قهرمان باشی. ما میخوایم که تو قهرمان باشی. ما میخوایم که تو همین نجات بدی ملت آزاد کنی بخیزی گپ زنی اگون کار انجام بدی. اسدالله شو بچه یعنی که مسلمانه یعنی با آدم به ایمان نیست مسلمانه یعنی او بچه نمازخونه ولی خیلی که دیگه گفتی گپا آدمه که بعد که بردن گفتی گپا مرده لیلینه به کلا میگیره میزننش رنگ ایوب وارد یگان بوتلکه میشنه دیگه میشه طرفدار رحمانو تا وقتی در قدرت است وقتی قدرت گرفتنش همورا بگم آقی برایم خب بگم تو قهرمانی آخی همورا بگم آخی تو انمو برابره که ما اگر دروغ بگیم دروغای ما را ببرو نه که دروغای پیشوار هم ببرو قهرمان دو طرفه میشوه یعنی هم رحمان و غلط بگه دروغ بگه فریب کنه او را میبروره ما هم دروغ بگیم بخواب ما ببرور تو شرمنده شیم میشوه مردک شه شما روز یک گپ میگید که ما بادیو را میگیم خیر شما بادیو را بگیم ما بادیو شما را میگیم تمام ما یعنی که بادیو او را بگیم تو بادیو ما را درسته همیته روزی که ما بادیو رحمان فا بگیم تو بادیو ما را میشوه بس نه بس همین تو بادی ما را بگو ما بادیو رحمان فا تمام اسدالله را چی که خلاص جواب اسدالله اوجه گپ شا گفت یعنی که ما باید بادیو رحمان فا بگیم پس اسدالله اختیارش کرد اسدالله بادیو ما را میگه ما بادیو رحمان فا میگیم پیشورش خلاص خوب این واتساپ موندگی یک واتساپ بله سلام علیکم واتساپ فرما وطن 665 و علیکم السلام السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلامت باشید. برنامه قهرمان لبوی کسی چیزا میتونم بگیم قهرمان مردم توجیکی که در افغانستان بچه های یاش قهرمان شدن امروز فقط چپا میکنن ما میمونیم پس ما شروع کردن دولت دست دادن و پس پیشه ما میگیرنش انشالله امید داریم نکی ما موندیم اما میترسه بله اما خفه خاموش های هیچ که گفتن نمیتونه که در توجیکستان 100% یکم ظلم به عدالتی تجاوزی غارتگری نیست ایتری گپو نیست همه این کارو هست حتی برق ندارین در توجیکستان بله 100% اما باید شود انا اینجا این خیلی استاد که خیلی بگم قهرمانایی که در زندان او بیچاره ما را انتظار انداختی با همه در میدان ما تیار کردیم آدم رفتنن که مردم ایش به همه ایشه همینجا سخن خوب گفتی استاد که مردم ما فقط انتظاره که که چی میشه واقعی تو و انتظاره ای تری نمیشه 100% موافقم. سلامت باشید. سلامت باشید برادر. این بی‌عدالتی مردم استاد عقب نشینی کردن این مثال ایروی نه مسلمانگری توغری میگیره نه ایروی توجیک بودن توغری میگیره نه ایروی همون وطن تا شهروند شریعت بدن هیچ توغری نمیگیره آخه مثال شهر نیست که نه قهرمان هم باشی نگی در بر قهرمان باید باشی که آخه درسته 100%. سلامت باشید. سلامت باشید استاد. سلامت باشید برادر. خب خوب که دیگه قبولش کنیم من هم میتونم قبول کنم خیلی مهم که در فعلا در یوتیوب میتونید که داخل شید در سیرکه که گذاشته شده است در واتساپ زنگ بزنید انشاءالله که فعلا قبول میکنیم 144 نفر در یعنی که تیک توک دیده ایستادن
ماشاءالله. بله. خب بیننده عزیز گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. در نظرسنجی که گذاشته شدگی در نظرسنجی یعنی که آواز خودتون رو بگذارید، تو اینکه یعنی که هر چیزی که هست میبینیم در اصلاح لایف، یعنی که پادپیسات سکنید در اصلاح میدیا پادپیسات سکنید. اینو همش یعنی که کاری که میتونیم انجام داده انشاءالله که از این پس در تیک تاک و در اینستاگرام هم یعنی که برنامه های ما چی کوتاه کرده شدهش و چی برنامه های زنده انشاءالله که کوشش میکنیم که حتما خدا خواهد دیگر برود. خوب، بعضی از وضعیت و حالتهایی که فعلا در کشور افغانستان گذشته ایستاده است، همین باید بدانیم که مهلتی یعنی که حکومت طالبان دقیقاً 5 سال 1 روز شد که طالبان به قدرت رسیدند و امروزها وضعیت و حالتهای گوناگون قرار گرفته است. اگر دقت بتید وقتی که در بدخشان بعضی از کارها شده است که این کارها همش سبب‌های گوناگون میتواند یعنی که داشته باشد. البته بازم طلا و بعضی از چیزهای منافعی دیگر اینجا میان هست که سبب برخوردهای خشن میان مردم بدخشان و میان حکومت طالبان شده ایستاده است و حکومت طالبان هم به خاطر اینکه در دنیا یگان گپ نگن تاجیکایی که از دیگر مناطق آورده در مقابل مردم بدخشان قرار داده ایستاده است و باید دیگر مردم یعنی که یک فکر داشته باشند تا اینکه هر کس یعنی که مورد هجوم قرار نگیرد، از طرف هر مردم مورد هجوم قرار نگیرد. این تاجیک پراکنده در افغانستان، این تاجیک بی صاحب دیگر در تاجیکستان، این تاجیک دیگر در ازبکستان. وضعیت تاجیکا در ازبکستان هزارها بار بهتر و خوبتر از وضعیت تاجیکا در تاجیکستان و تاجیکا در افغانستان است. این اعتراف باید بکنیم. دولت ازبکستان است ولی تاجیکا زندگیشون هزارها بار بیشتر و خوبتر از تاجیکستان امروزه و از تاجیکای افغانستان دارند. پس فعلا یعنی که چند میلیون تاجیکی که در ازبکستان قرار داره زندگیشون بهتر است از زندگانی که تاجیکا در تاجیکستان و تاجیکا در افغانستان دارند. این اعتراف باید بکنیم و نمیتونیم ما اعتراف نکنیم که تاجیکا زندگیشون در مثلا ازبکستان بی‌زیب است. و همون خاطر واقعا هم همه آنچه که ما میبینیم، همه آنچه که ما باید کارمون انجام بدیم، این اتحاد کلمه باید داشته باشیم. اتحاد کلمه، نه اینکه یک اتحاد در یک حرکت یا حزب شامل شیم. هدف ما یک جایه و مهم وطنمون است و احیای ملت زبان است و این چیزها رو باید حتما ما دقت جدی در کارکردهامون بدیم تا اینکه بتونیم برای یعنی که بیشتر کردنی عزت و شرف ملتمون کارهای بیشتر و خوبتر را انشاءالله که در آینده انجام بدیم. پس وظیفه اساسی ما چی است؟ وظیفه اساسی ما این به خاطر وطن و ملتمون کارهایی را که برای بهبودی ملت و مردم است انشاءالله که نقش خودمون ایفا کنیم تا اینکه بتونیم کارهایی یعنی که خوبتر را انجام بدیم. خوب، الحمدلله تا این دقایقی که ما و شما در این برنامه هستیم، وضعیت تاجیکا در روسیه با یک وضعیت خیلی بد قرار دارد. پس از انتخابات اخیری که در یعنی که روسیه میگذرد، انتخاب دوما در ماه سپتامبر و فعلا دنیا در یک دو مقطع قرار دارد. یکی انتخابات سنوی امریکا که در ماه نوامبر انجام می شود و این چنین انتخاباتی که در روسیه انجام می شود و هر دوش هم در همین سپتامبر و نوامبر قرار دارد که بعضی از توقف جنگ ها از توسط امریکا و ایران در این ماه متوقف است. ولی اگر ترامپ بدون برد انتخابات اشتراک کند بسیار یعنی که براش بد است و اگر جنگ نکند بد است و اگر جنگ کند بد است. و روسیه هم همچنین. تاجیکایی که در روسیه قرار دارند وضعیتشون از نگاه این که بعد از همین انتخابات دومای دولتی که در روسیه میگذرد سفربر کرده شدن به خاطر موبیلیزاسیا و ارسال اونها به یعنی که جنگ که 500,000 نفر باید در موبیلیزاسیا اشتراک و دعوت شود و اونها را به جنگ فرستند. و بسیار حالتهای گوناگون در روسیه یعنی که صورت گرفته ایستاده است و روسیه را دیدید که با کدام بنبست‌های خیلی عمیق و از بین با گپ قطعی نمیتونی مردم فریب کرده. مثلا وضعیت روسیه خیلی خوب است یعنی که پوتین میگه
ولی این واقعا هم یک دهشت دیگر است. و چنانه که در مدیازون نسبت ما هم یک استاتیا نشر شد، اگر کدام دیده باشد، 14 ایول سال 2026 من با 21 سال زندان محکوم شدم. یعنی 14 ایول 2026 یعنی که چی میگن گارنیزون حربی روسیه در مسکو، یعنی که ما را با 21 سال زندان محکوم کرده است. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه گفتیم جنگ نکنن، به خاطر اینکه گفتیم هجوم روسیه با اوکراین غیر قانونی است و این کاری که انجام داد یعنی استیلای روس با یعنی که خاک اوکراین هست که این هر یک آزاده باید محکوم کند و هیچ کشور حقوق دخالت در یا که دخالت نظامی به یک کشور دیگر ندارد. پس تاجیک‌ها باید دقت جدی بودند در هر وضعیت و حالت قرار دارند. یعنی ببینید که تاجیکستانش خلاص شدگی نیستیم، در روسیهش با همین حکم. یعنی پس تنها با برنامه کردن و گپ زدن انسان میتواند که یعنی که خودش زیر مشکلات فراوان قرار بدهد. اما از این کارهایی که ما انجام میدیم پس به خاطر چی بود از کار ما که تاجیک در اوکراین کشته نشود، تاجیک در روسیه کشته نشود، تاجیک تحقیر نشود در روسیه؟ ما محکوم شدیم به زندانی غایبانه و 400,000 روبل هم اشتراف و 21 سال از آزادی محروم، 5 سال یعنی که ایفای وظیفه نکردن در مقامات دولتی و اشتراک نکردن در صفحات اجتماعی، 10 سال نظامی یعنی که پرزور و 11 سال دیگر کلام یعنی که پسیلین یعنی چی میگن همون یعنی که زندانی سکونتی، یعنی که محکوم که در عموم 21 سال حکم به زندان و 400,000 روبل یعنی که جریمه شدیم در یک حکم دادگاهی که اخیراً از روسیه یعنی که صادر شد که اینا چندین رسانه‌های آمریکایی و اینچنین ژورنالیستان بدون مرز و چند شبکه‌های دیگر هم هومن رایتس واچ هم البته درج کرد که یعنی که افرادی که میتونند دیده و در این قضیه یعنی که میتونند که وضعیت و حالت بیشتر از این حالت‌ها ببینند. پس حمایت کردن از ملت همین خیلی مشکل است. یک آدم فقط تنها برای زن و فرزند خودش کوشش میکنه، ولی ما هم زن داریم، هم فرزند داریم، هم اون چیزی که یک انسان عادی داریم، ولی بازم برای ملت و مردم اون چیزی که باید انجام بدیم انجام دادیم. این شرف است برای ما، این عزت است برای ما. ما نه از زندان شدن، نه از همه تهمت هایی که برامون میکنن یعنی که نه ترسیدیم و نمی ترسیم. چرا؟ چون هر یک قدمی ما مرنده هستیم. پس امکان ندارد که یعنی که ما و شما فکر کنیم که من یک عمر زنده میمونم و باید که تا وقت زنده بودنم یگان کاری نکنم. انسانی که در این دنیا می آید باید اثر پای خودش در دنیا باقی بمانه. ناپلیون بناپارت وقتی مصر گرفت بعد نگاه کرد یگان راه نیافت، بگو پشکر را بیاره. گفتن چیکار میکنی؟ گفت من یک تا پیرامید را میزنم، اما اهرام را. گفتن برای چی؟ گفت آخه من میبرم میرم، هیچ کس نمیگه که ناپلیون مصر گرفت، ولی وقتی من یک پاره شامی را به یگان پشکر بزنم که بزنم میگن ایران ناپلیون زدگی بود. یعنی که یک پای پاما در یک جا بمونم در تاریخ. پس هر یک نفر از این ملت باید یعنی که پای خودش در تاریخ این ملت و شکل باید یعنی که بگذارد تا اینکه ملتی که پس از ما و شما می آید بداند که قهرمانای واقعیش و برای این ملت و مردم چه خدمت کردن. این است آن چیزی که ما میتونیم برای ملت مردممون انجام بدیم. پس وظیفه‌مون باید ما یعنی که اون چیزی که دیدیم و میدونیم باید بگیم برای مردم. اون چیزی که میدونیم انجام داده برای ملت و مردم باید یعنی که صحبتمون رو انجام بدیم. این است اون چیزی که یک مردی که میتواند غیرت متانت واقعی دارد برای ملت و مردمش خدمت کند. خوب برادرانی که صحبت کردن میخوان مرحمت، چون برنامه ما چند دقیقه دیگه باقی مونده است و ما هم وقتی زیادی از شما چند دقیقه پس هم نماز شام است، 30 مینوت پس، و تا اون وقت میتونیم که برنامه را داشته باشیم. در تیک تاک هم افرادی که میخوان صحبت کنن مرحمت، و اگر یعنی که خوب برادرها حقارت کردن
این رزق شما را کم میکند. اگر تو بدونی که حقارت میکنی و تو خداوند اجرت میتی یا برکتت میتی، یعنی سیباب مسلمان فسوقه و قتالش یعنی و کشتنش کفره. پس دشنام کردن رزق خیخته کم میکنی. دشنام تو هیچ وقت نمیرسه به یگان کس. تو دشنام میکنی به قپانت رنگی موشی مرده چند تا دشنام کنه در آسیا بچه ها قبیدن باز اونوش دست گریه میکنه اکا منو مجبور کن، اکا خواهر ما تجاوز کنیدن، اکا زن ما تجاوز کنیدن، من حقارت کردم برای اینکه امتری منو مجبور کردن فلانیم در ترمای اکام با 5 کیلو گرنج تگه گفتن محمد اقبال حقارت که اول گفتن که زندانیا میبرد دیگه یا تا میبرن پیشوای ملت تعریف کرده و یعنی که گپا و کرو میکنن یا از همه چیز از رحمانوف میبروید. به همون خاطر دشنام کردن شما یگان فضیلت نیست، شما را یگان اجرتون رو بالا نمیکنه، تو یگان فایده نمیگیری. هر چی که حقارت میکنی حقارتی تو به هیچ کس نمیرسه جز از به خودت، جز نفرین به خودت، جز از نفرت به خودت. و تکرار حقارت و دشنام سبب میگرده که چی تو فاسق باشی. و فاسق شخصی است که یعنی که اگر استمرار در اون فسقش انجام بدهد پس حالتش خیلی بد است. پس باید دقت بدید در سخن گفتنتون، در گپ زدنتون. هیچ وقت مسلمان نباید دشنام کنه، نه لعون باشه، نه فحاش باشه، نه یعنی که تحقیر کننده باشد. ما تنها یک آدمی را که تحقیر میکنیم که لایق به تحقیر است که اون دین ما را، شرف ما را، عزت ما را، ناموس ما را زیر پا مانده است، که اون کی است؟ رحمانوف پلیدی علیه لعنه، که لعنت الله بر او و دودمان کثیفش بود تا امروز این ملت تحقیر کرد، خار کرد، در بدر کرد، مهاجر کرد، بی‌برق کرد، در گرانی با اونها یعنی که شرایط خوب فراهم نآورد. و یک شخصی که مخالفت به دین ما دارد، به عزت ما دارد، به شرف ما دارد، به فرهنگ ملی ما دارد، پس اون کجا شخصی است که یعنی که ما اونا یگان تعریف کنیم، یا اینکه اون شخصی باشد که برای دوست داشتن یا اینکه برای خدمتایی که انجام داده است اونا این ملت احترام داشته باشد. پس ما هیچ وقت هیچ نفر را تحقیر نخواهیم کرد جز از اینکه شخصی که کفر بواح اون و دشمنی آشکار اون به این ملت و ظلم اون به این ملت رسیده باشد، که خداوند به دودمان کثیف لعنتی خودش پیاپی و همیشه وارد این دودمان کثیف کند. پس ما دیگر هیچ نفر دیگر را مورد یعنی که تحقیر لعن قرار ندادیم. و شخصی که کفر اون آشکار است، جهل اون آشکار است، دیاست اون آشکار است، پس اون به همون عملکردهای خودش شامل حال خودش لعنت کرده است، نه اینکه ما. پس لعنت شامل حال رحمانوف و دودمان کثیف اوست. به همون خاطر هیچ وقت ما کسی را بدون دلیل یعنی که به این مسئله اتهام نکردیم. خوب، اگر یگان کس در واتساپ باشد مرحمت میتونه در تیک توک یگان اگر حقارت کردنی نباشد، رنگ انسان مرده گوره گپ زند، یگان گپ داشته باشد، بحثی کند که از اون بحث یعنی که یگان کس فایده و نفع بگیرد، مرحمت ما هیچ وقت مخالف این قضیه نیستیم. در این قضیه باید ما کارمونه انجام بدیم. خوب، ما یگان چیزی سریوز گپ زدیم کریم، اگر تو به شرطی که برنامه را تماشا کن با دقت، یعنی حتما از آغاز ما یگان گپی یعنی که دروغ نگفتیم، یگان چیزی غیر واقعی نگفتیم، یگان برنامه‌مون دروغ نیست، یگان گپی نگفتیم که غیر حقیقی باشد. ما از یوتیوب یگان گپ نگفتیم، ما چیزی گفتیم واقعیت‌های حال امروز و گذشته ملت و مردم خودمون و گذشته ملت‌هایی که مردم‌ها و یعنی که وطن‌های خودشون قهرمان‌ها تقدیم کردن. ما چی گفتیم که یعنی که در اون دروغ باشد، تهمت باشد، یا که واقعیتی که گفتیم چنین نباشد. پس شما هم از پیش خودتون گپ نزنید کدام برنامه ما از یوتیوب گرفته شده است یا کدام برنامه ما از یگان جای دیگه گرفته شده. برنامه ما از واقعیت حال مردم تاجیک از داخل کشور است که یگان رسانه یا رای نشر کردن ندارد، همون رو نشر میکنیم. کدام برنامه ما را دیدید که همون چیز در یوتیوب یگان وقت باشد، همون چیز در یگان جا نوشته شده باشد. ما واقعیت های از داخل کشور میگیم. پس از پیش ختم گپ نزن، آدم از شکمش وقتی گپ میزنه یعنی که دروغ میگه. ما هیچ وقت از پیش خودمون گپ نزدیم کدام برنامه ما را دیده که در یگان جای دیگه نشر شده باشه.
تو برنامه ما را مردک باشی، اگر تو زنک نباشی تماشا کردنش در مردک حیز میبینی، ولی که ایگی جده اگون رسانه دیگه نشرش میکنن. مردک باشی که تو چیزای مردکی را نشر میکنی، ولی وقتی عروس باشی فقط حیز میبینی میگردی ای ترس رحمان فر. همون خاطر گپای را نزکی خره خنده بگیره بزبوزی پیش یعنی که گپ زدن اول بس فکر که من گفته سم امیرا که پیش خود من چه پیش خودم گپ زدم. 1 ساعت برای قهرمانای ملت‌های گوناگون دنیا گپ زدم که افراد عادی توانستن ملت و مردم خودشون حالتشون تغییر بدن. کجاش دروغ بود، کجاش بی فکت بود، کجاش بدونی یعنی که اون چیزی که در تاریخ ملت‌ها ثبت شده است از اون بیرون گپ زدم. هرگز گپ نزدم. کدام برنامه ما غیر واقعی بود یا کدام برنامه ما اون چیزی که ما نتونستیم مثلا واقعیت گفته و دروغ در برابرش گفتیم. و همون خاطر پیش از خودتون گپ نزنید و واقعیت ببینید گپ زنید. با نوشتن ایت که اتهام کردن و دروغ مردم میفهمه که تو دروغ گفته هستی، ما دروغ نگفته هستیم. و همون خاطر قبل از اینکه یه اتهام وارد میکنی تو برو با سند با دلیل بگو در فلان برنامه فلان گپ فلان فکت گفتی دقیقت انا ای حقیقت و دقیق این نیست و دقیق انا ای است. و همون خاطر شما یعنی که با اتهامات دروغ و بفتتون نمیتونید که از شأن شرف هیچ نفری را پس برید، برای اینکه عزت از جانب الله است و ذلت و خواری هم از جانب الله است. هیچ کس نمیتوند که یعنی که عزتی که به هر کسی را که الله داده است از اون گرفته شود و هر کسی را که الله خوار کرده است اون عزت داده نمی شود. اگر همه مردم جمع شوند به اینکه ضرر برسانند کسی را ضرر رساندن نمیتونند. هر مردم اگر جمع شوند تا اینکه فایده برسانند یک آدم رساندش نمیتونن فایده، مگر اینکه چی یعنی که الله سبحانه و تعالی اون چیزی که برای اون خواسته است. پس به همون خاطر این مسئله را دروغ نگید، یعنی تهمت نکنید، از روی واقعیت گپ زنید. وقتی که مردم دیدن که واقعا تو راست گفته هستی پس دیدی من گپایی که من گفته هستم با فکت دلیل رد شو کرده هستی. میتونه که یعنی که دولت است به همه برنامه‌ای که ما میکنیم رد آماده کنن، به خود ما روانش کنن، ما خودم نشرش میکنم. من رنگ رحمانوف نامرد نیستم. یک برنامه من بگیرم بگن انا این گپ تو گفته این خیلی نیست، انا این گپ برای که میدونن که همه چیزی که مردم مینویسن واقعیته. پس چگونه میتونی یک چیزی که از آب روشن‌تره دروغش بگویی؟ اگر اوتاری کنن با 3 تا نامه دیگه میگه که انا این گپ گفتگیشون دروغ بود، انا این گپ، پس او کاری میکرده که اونها به فایده است و همون خاطر نمیتونن رد کنن. یعنی که خیلی که الله سبحانه و تعالی کافرها را میگه اگر شما یعنی که خوب باشه پس یک آیت به مانند قرآن برای ما بیارید، یعنی که ظاهرا و دانه هاتون را جمع کنید تا اینکه به مانند یک آیت قرآن یک آیت بیارید نمیتونید. یعنی که اگر بعضیتون با بعضیتون ظاهر هم باشه ظاهر باشه نمیتونید، عالم هم باشه نمیتونید به مانند یک آیت قرآن مثال بیارید. چرا؟ چون که قرآن از جانب الله هست. بعد اونها ایراست خودشون یعنی که سوره فیل وقتی نازل شد بعد گویا که قرآن نوشتن و مانند قرآن یعنی که آیات گویا که نوشتن چی الفیل و مالفیل خرطومه طویل، یعنی که چیزایی که یک کودک گفتنش میخنده. برای چی؟ به خاطری که اونها یعنی که عاجز هستن. یعنی این طرفدار رحمان و من خیلی عاجز هستن. عاجز برای چی؟ به خاطر اینکه یعنی که ندارن چیزی که در مقابل حقیقت بگن. حقیقت چون تی است تحقیرت میکنن، یگون چیزایی که تماما وجود نداره میگن. پس به اینا پیامبران الهی را مجنون گفتن، ساحر گفتن، همه گپ تحقیرشون کردن، ولی آیا قدر اونها کاسته شد؟ هرگز کاسته نشد. پس این عزت از جانب الله، شرف از جانب الله، ذلت خواری از جانب الله هست. عزت با پول با وظیفه نمیشود پیدا، عزت الله میتید. عزت در دست الله هست. به همون خاطر هیچ وقت پول و مال یگان نفرها قدرتش میتید، کارهای انجام میتید، ولی این که اون باید یعنی که کار انجام بدهد که اون برای مردم قابل قبول باشد خیلی گپ نیست. برای چی؟ برای اینکه مردم میدونن که این راست میگه یعنی او دروغ گفته است. با همون خاطر هیچ وقت کار نکنید که خنده خریش مردم شید. خونه با عقل کریم دیگه نمی نویسه. برای فهمید که گپاش دروغن، فهمید که گپای می نویسه اگون معنی ندارن. همین خیلی از وقتی در مقابل انسان با دلیل با فکت گپ میزنی، دیگه برای چی تو برای فلان منطقه گپ زدی، در اونجای تری گپ نبود، در اونجای تری منطقه نیست، در اونجای تری آدم نیست، در اونجا رئیس جماعت این نیست، در اونجا این نیست، تن میگه پر از پیش خود سوخته. برور گپ زد تا اینکه مردم بفهمند که محمد اقبال دروغ گفته است. ولی وقتی نداره دلیل پس دیگه سه بار گفتن نداره، جز از تهمت، جز از تحقیر، جز از گپایی که یعنی که یا زنک
یا زنک هم رنگ شما اینقدر تغییر نمیکنه. برای چی؟ به خاطر که کار شما رنگ زنکای لبی آوان. اگه اون معنی ندارن گپاتون. این چیزایی هستن که به ارزشی شما، یعنی که به قدری شما را در عموم برای همه میفهمونه. پس مردم باید دقت بتین، خاصتا برادرایی که در اروپا هستید، پاسپورت اوکراینی دارید، دقت جدی بتید، وضعیتون واقعا بزیب است. اگر خدا دروغم نکنه در همین روزهای اخیر بیش از 60 نفر بچه‌های اوکراینی از هر گوشه و کنار دنیا برای مشکل شدن، یعنی که در پاسپورت‌هاشون و حالتاشون وضع نوشته هستند. چون که واقعا هم یعنی که دولت اوکراین را پولش، یعنی که دولت اروپایی التیماتوم موندگی که افرادی که از تو پاسپورت گرفتگن با کروپسیا و با یگان چیز، اونها وضعیتشون به همین حالت است و حالت‌های هر یک کدام علاهیده میسنجند تا اینکه وضعیت اونها را به شکل و به گونه معین کنند، تا اینکه برای وارد شدن یا نشدن اوکراین به یوراسیوز یا اینکه برای درهای گشوده شدن برای اونها با شهرونداش برای ورود به دیگر کشورها، اگر که در یوراسیوز هم داخل نشود، یعنی بعضی از شرطنامه‌های یعنی که همکاری یا اینکه با اون دولت وجود دارد و افرادی که در دولت اوکراین همین پاسپورت را گرفتگن امکانی یعنی براشون مشکل زا شدن وجود دارد. و همون خاطر قبل از اینکه وضعیت ها و حالت ها به شکل های گوناگون یعنی که تبدیل می‌یابند، پس باید شما قضیه‌تون را بهتر و خوبتر خودتون بفهمید تا اینکه با مشکلات بیشتر روبرو نگردید ان شاء الله. و برادرایی که در روسیه هستید باید قضیه‌تون از این روزها خودتون خوبتر دیگر درک کنید. خودتون یعنی که اون چیزی که انجام می شود باید شما قبلا انجام بدید. نوشته که چی با دعاها تو قبول نمی شود. ما الحمدلله دعا میکنیم و استکبار از دعا نکردیم و شخصی که استکبار از دعا میکند برای او عذاب بزرگی است و یعنی که دعا مخ عبادت است و دعاهای ما قبول شدنش نزد الله است و ما آن چیزی که از ما الله طلب کرده است که ادعونی استجیب لکم، ما دعا میکنیم، الله اجابتش نزد الله است. اگر الله اجابت کرد پس در این دنیا و اگر نکرد و برای استجابت دعاهای ما وقتی معینی که الله معین کرده است یا اونمو نتیجهش در قبر میبینیم یا اینکه در آخرت میبینیم. افرادی که در دنیا دعا میکنند و دعای اونها مستجاب نمیشود، این براشون فضیلتی بیشتر و بیشتر است. چرا؟ چون که الله میخواهد اون دعایی که کرده است در روزی وزمینتر برای همین بنده که از الله چیزی طلب کرده است بتیش. اگر انسان چخیلی که حضرت یعنی که فاطمه رضی الله عنها یک روز انار خواست و حضرت علی را گفت که برام انار بیار. وقتی رفت بیرون حضرت علی هم پول نداشت، یک انار خرید و آمد. وقتی در راه آمد انار را در دستش یک کمبغل دید و گفت که من چند قاشق انار نخوردم. حضرت علی همون اناری با فاطمه را خریدگی بود در دست همون کمبغل داده شد. رفت گفت چیکار کردی؟ گفت نیافتم انار. نگفت کی صدقش کردم، گفت نیافتم انار. حضرت فاطمه هیچی نگفت. بعد از چند ساعت بود که یک ساعت یا که کمتر یا زیادتر دروازه تق تق شد و 10 تا انار آوردن در خانه حضرت علی دادن. گفت انار که گفت حضرت عثمان اینا را روان کرد و از فلان منطقه زکات است یا اینکه چیزی برای مدینه آمده است و 10 انار برای تو جدا شد. و حضرت علی در گریه شروع کرد. گفتنش که چرا گریه؟ فاطمه گفت چرا گریه میکنی؟ گفت من یه انار به دادم در راه. گفت خیلی انار؟ گفت رفتم انار رو آوردم. یا کمبغل گفت که انارم بودی، انارم داد و من یعنی که به خاطر الله صدقش کردم، ولی خداوند این صدقه کردگی من به آخرت نمود، در همه دنیا در عوضش 10 تا انارم داد. وقتی که شما کریم یعنی که اسلام نمیفهمید، به همون خاطر واقعا بخونید تا اینکه بفهمید، تا اینکه اسلام چیزی نیست که پیشوای ملتت بدونه. پیشوای ملتت میدونست اگر یعنی که رکنهای اسلام نمیگفت که تو حج نره، راه بنیاد که اگر تمام کیلومترهای تاجیکستان شخصی که حج باید بکنه راه بنیاد کنه، یعنی که وضعیت او خیلی بد است. یعنی که پس او حقوقی یعنی که شخصی که مالش به نصاب رسید حتما حج برود. کی برای رحمانوف اجازه داده است که بگه تو حج نرو، راه راست که؟ یعنی که عقل ندارد پیشوی تو. رحمانوف عقل ایمان ندارد، او اسلام نمیفهمه چی. اگر عقل داشته باشه میگه یهود یعنی که نومسلمان نبود، یعنی که واقعا هم یه احمق است. و اون خاطر شما گپای رحمانوف هیچ وقت فکر نکنید که او یگون آدم با عقل کلاش دم کرده اگر رنگی یعنی که بانکای تمدور او به صورت دین هیچ اجا میفهمه چی گپای. دیروز یک مسئله را در می اویله رحمانوف دقت دادم، همین دخترای کلونش سر کردگی تو بچه‌هاش تو همش
یا نگاه کنید یگان نام مسلمانی که به اسلام ارتباط داشته باشه یگان فرزند شماندگی است، فیروزه. ما نمیگیم فیروزه یگان نامی غیر اسلامی، یه نامی ملی است، ما یگان مشکل نداریم. ولی یا عائله در تاجیکستان فیروزه ما هم داریم، ولی با در برابرش نامی مسلمانی هم داریم، یعنی نامای تاجیکی هم داریم، در برابرش نامای یعنی که به اسلام ارتباط داشته داریم. از فیروزش سرکردگی، از یعنی که آزادش سرکردگی، از تخمینش سرکردگی، از رخشانش سرکردگی، از یعنی که نمیدونم فرزانش سرکردگی، از گفته گپات زرینش سرکردگی، از رستمش سرکردگی تا سامانش سرکردگی. تو کدومش یعنی که همین آدم تماما بدینی تو مشکلات داره. یک دخترش عایشه میمون، یک دخترش مثلا رقیه میمون، یک دخترش مثلا یک نام اسلامی و نبیره و اوناش دیگه او با دماداش ارتباط داره که او علل یگان درصده که ایمان دارن. یکی خود رحمانوف تماما با دین ارتباط نداره لعنتی، یعنی همون دینی. من بار دیگر میگم ما هم همون نامهایی که اویله رحمانوف داره در دخترامون میمونیم، ولی در برابر اون باز یک نام اسلامی دیگر هم میون فرزندامون میگذاریم تا اینکه این از مسلمان بودنمون شهادت میتید. ولی همین رحمانوف لعنت کرده الله یک بار بس فکر کنی همین ناموی دختراش قدی بچوش در قدمش نماد اسلامی میبینید؟ نمیبینید. پس بفهمید که شما حمایت کردن از یک یعنی که تقلید یعنی امکان ندارد که شما را به جنت تو بره. همون خاطر هیچ وقت قبل از اینکه کار میکنید گپ میزنید ما گفتی گپو باید اول اندیشه کنیم، بعد از اون یعنی که جانبداری از همون کنیم. به همون خاطر یعنی که اون چیزی که الله سبحانه و تعالی میگه باید انسان به یک شکلی که یعنی پیروی از حق یعنی چی بداند، اگر چنده که بزید انسان همون مسئله تمام شدنی هم باشه، ولی باید یعنی که در راه باشد که اون راه یعنی که تنها و تنها الله سبحانه و تعالی انسان یعنی مسیر و راهش یعنی که نجدین دو راهی که برای هر یک انسان اختیار نموده است، اون راه ها را باید انسان خودش اختیار میکنه، چون انسان اختیار کنه. بله الله خیر و شر را آفریده است، ولی اختیار کننده خود انسان است. الله دو راه گذاشته است، تو راه خیر شو بگی پیش بره، نه اینکه یک راهی که نهایت او به چی باشد، به بدبختی و به یعنی که ذلت باشد. خوب بله بیننده عزیز و گرامی، دیگر از این بیشتر انشاءالله که برنامه‌مون ادامه نمیتیم و انشاءالله که روزی چهارشنبه خداخواه برنامه داریم و ممکن است بعد از اون دیگر یک چند روز باز تعطیل کنیم. بعد از اون انشاءالله که باز از ماه سپتامبر خداخواه شروع میکنیم، ولی برنامه روز چهارشنبه مون انشاءالله که هست و بعد از چهارشنبه بعد میبینیم انشاءالله که چیکار کرده میتونیم. خوب دیگر بیننده گرامی از این بیشتر وقتی قیمتی شما را نمیگیریم. در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید، در یعنی که نشر برنامه ها، در پادپیساس به شبکه اصلاح، اینها یعنی که کارهای هستند که باید هر یک قدم ما و شما به خاطر انجام دادن و به خاطر رسیدن به واقعیت هایی که باید ما و شما اونها را ببینیم، اونها را درک کنیم، اونها را یعنی که از حالت اساسی خودمون داخل کنیم. پس باید ما وضعیتمون انشاءالله که بیشتر و بیشتر خودمون یعنی که تغییرات و کارهامون انشاءالله که انجام بدیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، دعا میکنیم که خداوند عزت و شرف برای ملت ما نصیب کند و الله این ضحاک عصر و این ظالم عصر و این پلید و کثیفی ما در به خطا رفته رحمانوف هر چی تیزتر از قدرت دور کند و خداوند قهرمانای این ملت برای این ملت بیشتر و بیشتر کند تا اینکه توانند برای تغییر این زندگانی ملتمون کارهای انجام بدهد. خداوند گنرال های ما را شرف و ناموس بدهد تا اینکه بتوانند برای ملت خدمت های انجام بدهند. الله سبحانه و تعالی برای ما همه آن چیزی که نهی کرده است، من کرده است، ما را از اون باز بدارد و شرف و عزتی گم کرده ای سالها قبل مون خداوند برای ما نصیب و روزی بگرداند. زندانی های بیگناهی ما را از زندان های منحوسی رژیم پلید رحمانوف آزاد و نجات بدهد و خداوند مادرانی که در انتظار فرزندان خودشان هستند که در زندان و در مهاجرت و در پناهندگی هستند به وطن بر بگردند با سر بلند. الله سبحانه و تعالی
خانه رحمانوف و این آیله کثیف و پلیده در غمی اندوهی چنانه که ملت به غم و اندوه رسانده است، هر چی تیزتر در غم و اندوه بشنونش و الله سبحانه و تعالی برای ما اون چیزی که از دست دادیم هر چیز زودتر و تیزتر برای ما بار دیگر عنایت و عطا بکند. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. سلام علیکم و رحمت الله و